حاضرین گرامی، به تالار وبینارها و کنفرانس‌های دانشگاه آنلاین زن خوش آمدید. تیم تکنیکی عملیات وبینارها و کنفرانس‌های تصدی نشرات آنلاین محترمانه از تمامی اشتراک کنندگان و برگزار کنندگان برنامه موارد ذیل را جهت حفظ و تنظیم امور تقاضا می نمایند. 1. برای مهمانان و دستاندارکاران برنامه که به صورت مستقیم در آجندا سهیم هستند، رول و یا نقش کوهاست داده شده است که دارای یک سلسله مسئولیت ها و صلاحیت هایی هست که می خواهیم متوجه آن باشید. لطفاً در بخش های هاست منیجمنت که شامل روشن و خاموش نمودن مایک های سایر حاضرین، صلاحیت های کامره و صفحه، صلاحیت های ریاکشن و چت باکس و حاضری و اجازه نامه ورود می باشد مداخله ننمایید. این بخش مربوط تیم تکنیکی دانشگاه می شود. ضمناً در صورت روشن ماندن مایک های حاضرین و یا بیرون نمودن اشخاص و افراد ناخواسته از جلسه اقدام ننمایید. در صورتی که تعداد اشتراک کنندگان به حد اعظم برسد، تیم تکنیکی برای ثبات و نظم جلسه لینک را بسته نموده و ممکن در حدود 50 ست اضافی را به شکل رزرو خالی نگه دارد. از این رو در صورت آمدن درخواست های اشتراک شما اقدام به اکسپت نکنید.
از همه مهمتر این که اگر میخواستید جلسه را نسبت به هر مشکلی ناخواسته وقتتر از مدت زمان معین ترک نمایید و یا به هر دلیل که شده است لطفاً از فشار دادن گزینه End the call for everyone که بعد از کنسل ای بار خدای دانا، ای بار خدای دانای قدیر، دارم به تو حاجتی به فضلت بپذیر. آن را که به لطف خویش عزت دادی، آن را که به لطف خویش عزت دادی، تا زنده بود به خواریش باز مگیر. به نام خدایی که خاک آفرید، کز آن خاک انسان پاک آفرید. و درود و صلوات بر محمد و آل محمد صلی الله علیه و آله و سلم. سلامی از کاروان علم و ادب مثال همه شما خوبان، بالخصوص جناب محترم پهنیار عبدالفرید سالنگی، رئیس و مؤسس دانشگاه آنلاین زن، محترم محمد سهیلا عرفانی، معاون صاحب علمی، محترم استاد عادل زمانی، معاون صاحب امور محصلان، معاون صاحب اداری، اعضای محترم هیئت رهبری، جناب محترم دکتر ظریف علم سانگزی، محترم دکتر زمیر ازمری، محترم دیپلم سید احمد ابراهیمی، محترم دکتر نصرت الله فقیری، محترم استاد فائزه زیرک، رؤسای محترم دانشکده ها، عاملین دیپارتمنت ها، مدیران مدبر، استادان ورزیده، دانشجویان راه علم و ادب و تمامی شما بزرگوارانی که افتخار بخشیده حضور به هم رسانیدین و یک سلام خاص ویژه تقدیم پروفسور دکتر محمد اکرم بابری که مهمان و ارائه دهنده امشبمان هستند. شما را به یکی دیگر از وبینارهای دانشگاه آنلاین زن، این بار به میزبانی دانشکده طب مالجوی تحت عنوان اسرت‌های تنفسی در جریان حاملگی خوش آمد میگم. در نخست از قاری محترم بانو زهره میرزا دعوت می‌نماییم تا با تلاوت آیت از کلام خداوند زینت‌آرای محفل ما گردند. بفرمایید قاری. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسين. تلك آيات الكتاب المبين نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون. إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين. صدق الله العظيم وصدق الرسول النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وصلى الله تعالى على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قرآن د انسان د فکر ستر لارښود دی، په ظلماتو کې رڼا د حق وجود دی. له محترمې اغلې زهرا میرزا جانې څخه د زړه له کومې مننه کوو په دغه علمي ویبنار کې یې د قرآن عظیم الشان ښکلي آیاتونو د محفل فضا معطره او روحانیت ور وبخښل. الله جل جلاله دې تل په خیر او برکتونو کې ملګري کړي. اوس غواړم چې د ښځې آنلاین پوهنتون په اړه باندې لنډ پېژندګلوي ستاسو سره شریک کړم. د ښځې آنلاین پوهنتون کله چې د زده کړو دروازې پر نجونو باندې وتړل سوې، خپل فعالیت یې په 22/12/2022 کال کې د ښاغلي پوهنیار عبدالفرید سالنګي صاحب او میرمن فریده حیدري په مرسته پرانیستل شو. د دوی په زیار او نه ستړي کېدونکې هڅو د علم ډیوه د روښانه لمر په څېر وځلوه او د علم څخه پاتې خویندو لاسنیوی وکړ او د علم له رڼا یې بې برخې نه کړې. دا یو ډېر ستر ابتکار او لاسته راوړنه ده. د دې چې د زیار او نه ستړي کېدونکې هڅو په مټ یې ترلاسه کړ. اوس مهال په ښځې آنلاین پوهنتون کې
اوسنی او مخکینی دولتي او خصوصي استادان زیات شمېر علمي او فرهنګي وطنپال او په علم مین شخصیتونه خپل با ارزښته او قیمتي وخت یې د دې هېواد په راتلونکي نسل د هیلو او ارمانونو د پوره کېدو لپاره پرته له کوم مادي امتیاز په رضاکارانه او معیاري ډول وقف کړی دی. د دې له هر یو څخه د زړه له کومې مننه کوو او د الله جل جلاله څخه ورته د سعادت او سرلوړي غوښتونکي یو. ښځې آنلاین پوهنتون کې په 14 بېلابېلو پوهنځۍ لکه طب معالجوي، ستوماتولوژي، فارمسي، قابلګي، حقوق، اقتصاد، انجینري، ښکلا هنرونه، کمپیوټر ساینس، ژورنالیزم، نرسنګ، شریعت، ښوونه او روزنه، ارواپوهنه، کرنه او د ژبې او ادبیات پوهنځیو کې لږ تر لږه 14,000 محصلینې په نه ستړي کېدونکې هڅو سره شپه او ورځ په درسي غونډو او ویبنارونو کې په خپل تود ګډون سره زموږ استادانو او اداري کارکوونکو ته مثبته انرژي وربخښلې. د تدریس ترڅنګ محصلین د ظرفیت د لوړولو لپاره لنډ مهال پروګرامونه او ویبنارونه هم رامنځته کیږي. نن ورځ د پوهنتون مؤسس محترم پوهاند استاد عبدالفرید سالنګي صاحب او میرمن فریده حیدري، محترم مرستیالې محترمه سهیله عرفاني او محترمه عادله زماني، د 15 پوهنځیو معزز رئیسان، محترم مدیران صاحبان او ټول اداري تخنیکي ټیم د نه ستړي کېدونکي زیارونو او هڅو د قدردانۍ او ستاینې وړ دي. دا یوه لنډه پیژندګلوي د ښځې آنلاین پوهنتون څخه و. د پام څخه مو یو نړۍ مننه. ممنون از شما همکار خوب بابت معرفی دانشگاه و تشکر از بانو میرزاد همچنان. حالا در این قسمت از برنامه محترمان از تیم تکنیک دعوت میکنم تا ویدیو بیوگرافی مهمان امشب ما را به دست نشر بسپارند. در حوزه تخصص در هر جامعه چهره‌هایی هستند که نه تنها در حوزه تخصصی خود درخشیدند، بلکه با تلاش پیوسته، مسئولیت پذیری و حس تعهد به نسل آینده نقش اثرگذاری در اطلاع ارزش‌های انسانی و علمی ایفا کرده‌اند. پروفسور دکتر محمد اکرم بابری بی تردید یکی از این شخصیت هاست که مسیر زندگیش سرشار از خدمت، دانش و انسان دوستی بوده است. پروفسور دکتر محمد اکرم بابری از چهره‌های تاثیرگذار و فرهیخته در عرصه پزشکی به شمار می‌رود. ایشان پس از فراغت با رتبه ممتاز از فاکولته طب کابل در سال 1979 فعالیت حرفه‌ای خود را در حوزه جراحی آغاز کردند. سپس با هدف ارتقای دانش تخصصی به ایالات متحده آمریکا مهاجرت نمودند و دوره تخصص داخله و فیلوشیپ بیماری‌های ریوی و مراقبت‌های ویژه را در شهر نیویورک با موفقیت به پایان رساندند. ایشان بیش از 20 سال در جیمیکا مدیکال سنتر به عنوان معاون مدیر پزشکی خدمت کرد و با دریافت گواهینامه‌های تخصصی معتبر نقش مهمی در ارتقای خدمات درمانی داشت. افزون بر این، او بنیانگذار انجمن پزشکان افغانستان در آمریکا است و سهم بزرگ در حمایت از جامعه پزشکی افغانستان ایفا کرده است. پروفسور دکتر محمد اکرم بابری مدت 2 سال می شود که با دانشگاه آنلاین زن همکاری مستقیم دارند. چندین بار وبینارهای علمی را در دانشگاه آنلاین زن با اشتراک 10 متخصص و صدها دانشجوی دانشگاه آنلاین زن برگزار نمودند. ایشان کادر دلسوز و طبیب مهربان هستند که حالا هزاران دختر دانشجوی این دانشگاه با شخصیت ایشان آشنایی کامل دارند. با نهایت ادب و احترام مراتب سپاسگزاری عمیق خود را از پروفسور دکتر محمد اکرم بابری ابراز می‌داریم. چهره‌ای که با دانش، بینش و نیت نیک خود چراغی برای راه فردای دانشجویان افروخته‌اند. حضور شما نه تنها مایه افتخار دانشگاه آنلاین زن، بلکه سرمایه گرانبها برای نسل نوین افغانستان است. سپاس. له درنو او زحمتکښو تخنیکي ټیم څخه ځانګړې مننه کوو چې د نن ورځې پروګرام د لا ښکلا لپاره یې ویډیو پلی کړه. ستاسو هڅې زموږ د پروګرام بریا ته نوې ښکلا ورکړه. په ډېر درنښت او ویاړ سره اوس بلنه ورکوم محترمې او ارجمنې اغلې عادله زماني صاحبې ته چې د محصلینو د چارو مرستیاله او د ارواپوهنې پوهنځۍ رئیسه ده، تر څو خپل ارزښتناکې خبرې زموږ سره شریکې کړي. مهرباني اغلې. تشکر از شما. به نام خداوند شفابخش و شفا دهنده عرض سلام و حرمت دارم به حضور ریاست محترم پانتون آنلاین زن پنیار صاحب سالنگی، استاد محترم پروفسور صاحب دکتر صاحب محمد اکرم
بابری، استاد گرانقدر ما، اعضای محترم هیئت رهبری دانشگاه آنلاین زن، اعضای محترم هیئت اداری، رؤسای محترم دانشکده‌های 15 گانه و مدیران و محصلین و اساتید عزیزی که با ما پیوستن در یکی دیگر از وبینارهای دانشگاه آنلاین زن. حضور شما خیلی خیلی مقدم میگم. بسیار خوشحال هستم که یک بار دیگر میزبان دکتر صاحبان عزیز هستیم از بیرون از دانشگاه و داخل دانشگاه که شامل اساتید و محصلین میشن و یک بار دیگر افتخار میزبانی از دکتر صاحب بابری داریم که از جمله اساتید بسیار گرانقدر و ارزشمند ما هستن و همیشه افتخار میدم با ما در کنار دختران محروم از درس افغانستان نیستم و ساعتی از وقت گرانبهای خود در اختیار محصلین ما قرار میدم تا محصلین بیشتر و بیشتر بر دانسته های خود بیفزایند. من صحبت اینم خیلی طولانی بکنم، فقط خیلی کوتاه خواهانی هستم که محصلین ما، دختر خانم های نازنین دانشکده های طبی، با تمام دقتی که نیاز هست امروز به برنامه گوش بدن و هر چیزی که لازم هست و نیاز میبینم از استاد سوال بکنم، نوت برداری بکنم، چرا که هر روز که میگذره ضرورت حضور دکتر صاحب های خانم بیشتر دیده میشه و ما در همین زلزله چند روز گذشته که اتفاق افتاد که بسیار عرض تسلیت دارم به حضور عزیزان ما در کنر و ننگرهار که چقدر تلخ بود و چه شرایط سختی که اتفاق افتاد. ما دیدیم ضرورت حضور کادر تحصیل یافته زنان در حوزه‌های مختلف، خصوصا حوزه‌های صحی، که اگر همون تعداد محدودی از دکتران زن نمی بودن که میرفتن به ننگرها یا میرفتن به کنر، ما شاید تعداد تلفات ما در قسمت زنان و کودکان بیشتر بود. خصوصا موضوعی که امروز هست مربوط به مواردی که در دوران بارداری باید به او توجه بشه یا همون اسرت‌های، اگر درست تلفظ کرده باشم، تنفسی در دوران بارداری و حاملگی که برای همه خانم‌ها به نحو دانستنی و ضروری هست و به طور اخص دکتر صاحب‌های ما بیشتر و بیشتر باید دقت داشته باشن. برای ما باز هم سپاسگزاری‌های مراتب سپاسگزاری عمیق خود از دکتر صاحب و پروفسور صاحب بابری دارم و همچنین خواهش میکنم از همه اساتید عزیزی که در حوزه طب دستی در آتش دارم بپیوندن به جمع و با در میان گذاشتن دانسته ها و علم و دانش خود با دختران ما کمک بکنم به این که ما بتونیم جان افراد بیشتر نجات بدیم. هر یک علمی که اضافه بشه به دانایی دختران عزیز ما در شرایط فعلی میتونه کمک کننده و نجات بخش باشه. بسیار ممنون از شما. من صحبت کوتاه میکنم تا ما بیشتر از پروفسور صاحب بشنویم. تشکر از شما. ای دل از پست و بلند روزگار اندیشه کن، در برومندی ز قحط برگ و بار اندیشه کن. از نسیم دفتر ایام برهم میخورد، از ورق گردانی لیل و نهار اندیشه کن. مراتب سپاس و قدردانی از شما دارم آنچه محترم بابت صحبت‌های افتتاحیه‌تان. حالا با تمام احترام از پروفسور دکتر محمد اکرم بابری، مهمان و ارائه دهنده امشب ما، تقاضا میکنم که به ارائه موضوع پرداخته ما را از دانش تجربیات خود مستفید بسازند. دکتر صاحب محترم بفرمایید. تشکر. بسم الله الرحمن الرحیم. اول از همه سلام و احترامات خود خدمت همه خواهران و مسلکان عزیز ما که از داخل و خارج افغانستان در این سیمینار تعلیمی ما شرکت میکنن. تقدیم میکنم یک تشکر خاص از دانشگاه آنلاین زن محترم سالنگی صاحب، دکتر صاحب امدرد، دکتر صاحب زمانی، همه همکاران محترمشان که واقعا زحمت میکشن، تلاش میکنن و زمینه را مساعد میسازن برای کادرهای علمی افغان از خارج که همراه خواهران ما و دیگه هم مسلکان ما در داخل افغانستان تجارب خود شریک نمایند. همچنان تسلیت و همدردی خود نسبت حادثه هولناک که در مناطق شرقی وطن عزیز ما رخ داد و یک تعداد هموطنان عزیز ما شهید شدند، حیات شیرین خود از دست دادند. خداوند رویشان شاد داشته باشند و برای فامیلای محترمشان صبر جمیل از خداوند بزرگ میخواهم. همچنان اشخاصی که مجروح شده‌اند برای از اونها شفای عاجل از خداوند بزرگ میخواهم.
تاپیک امروز ما، اگر به اجازه شما باشه، من سلایدهای خود شریک بسازم. امیدوار هستم که من نمیفهم که سلایدهای ما را دارین. بله دکتر صاحب محترم، همه چیز درست است. اما کوشش میکنم که سلاید تغییر بدم. امیدوار هستم که دیده میشه. بله بله دکتر صاحب محترم، همه چیز درست است. تاپیک امروز ما فوق العاده تاپیک مهم است، نه تنها برای معسلین محترم، دکترهای جوان، برای تمام هلت کیر پروفشنال، نرس ها، قابله ها و حتی اشخاص عادی هم فوق العاده ارزش حیاتی داره. اخیراً در WHO یک خبر پخش کرد، تصادف مورد خانم، در اونجا نوشته شده بود که وفیات خانم های عامله یا وفیات خانم ها در زمان حاملگی در افغانستان 100 برابر جهان غرب است. فوق العاده برای ما دردناک بود با شنیدن از این خبر و همچنان یک تعداد دکتر صاحبا سوالات را از داخل افغانستان به ارتباط مشکلات خانم‌های حامله، مخصوصا مشکلات تنفسی، برای من راجع کردن که من میخوایم یک سلسله نقاط پرکتیک امرای شما شریک بسازم. دانستن از این فوق العاده مهم و حیاتی می باشه. همچنان فراموش نکنین یک تعداد دکتر صاحبا سوالات درباره uncontrolled diabetes و اختلاطات uncontrolled diabetes که شامل دیابت کیتو اسیدوزیس و هایپرگلایسیمیا، هایپر اسمولار استیت می باشه که این بسیار زیاد کامن است در داخل افغانستان. به تاریخ 24 سپتامبر روز چهارشنبه ساعت 12 ظهر وقت کابل در شفاخانه کور کابل ما داریم از دکتر صاحبای جوان خواهش ما است که لطفاً امرای ما امرایی کنن و یک سلسله نقاط درو و خدمتشان تقدیم می نمایم. یک تعداد دکتر صاحبا سوالات کرده بودند که مریضایشان که حمل داره از عسرت‌های تنفسی شاکی می باشه. البته میخوایم یک سلسله نقاط فیزیولوژیکی را در ابتدا امرای شما شریک بسازم. وقتی که خانم ها حامله میشه، مخصوصا بعد از ختم سگن ترایمستر، تغییرات عجیب و غریب فیزیولوژیکی در بدن خانم ها پیدا میشه که شامل تغییرات همودینامیک، تغییرات مکانیکال، تغییرات هورمون یا اندوکرین و بالاخره حتی سیستم ایمیون هم در خانم های حامله به صورت فیزیولوژیک بخوایم نخواهیم تغییر میکنن. و مطالعات نشان میده که در ختم ماه هشتم یا در تریمستر سوم 75% خانم های حامله نفس تنگی و یا اگزرشنال دیسپنیا و عسرت های تنفسی می داشته باشند که اگر شما خانم های حامله در این موقع بگوین که از منزل اول به منزل دوم به زینا بالا شود و یا 2 بلاک پیاده گردی کنند، عسرت های تنفسی پیدا میشه. البته تغییرات را قبلا خدمت شما عرض کردم، اول تغییرات همودینامیک است. معمولا این تغییرات در هفته 5 و 8 حاملگی شروع میشن و در ختم تریمستر دوم به نقطه اعظمی خود میرسد. این فوق العاده مهم است که خانم های حامله، خواهران ما و شما وقتی که نزد شما مراجعه میکنن باید فوق العاده محتاط باشین. به خاطر چی؟ به خاطر از این که اگر خدای ناخواسته تکالیف قلبی و یا تکالیف ریوی این خانم ها می داشته باشن که به نام کوموربید کاندیشن یاد میکنن، میتونه باعث تلف شدن مادر و طفل گردد.
فراموش نکنین که در افغانستان روماتیک فیور فوق العاده کامن است، متاسفانه، که اصلا در جهان غرب قطعا دیده نمیشه. و بزرگای طبابت، استادای ما همیشه وقتی که ما مرسل بودیم در فاکولته طب کابل، خدا هم مغفرت کنه، استادای بزرگ ما را مثل صمدعلی خان حکمت، اونا میگفتن که روماتیک فیور مفصل میلیسه، قلب میگزه. ما هیچ به اون وقت فکر نمی کردیم، اما حال ما متوجه میشیم که هدفش از گزیدن قلب با وجود آمدن مایترال استینوز است. این خانم های که حمل میگیرن و مایترال استینوز می داشته باشن، امکان تلف شدن خودشان و همچنان طفلشان فوق العاده بلند است. این تغییرات همودینامیک که به صورت فیزیولوژیک یا به صورت نرمال در نزد خانم‌های عامله پیدا میشه چی می باشه؟ اول، کاردیاک اوتپوت 50% بلند میره. انتروواسکولار والیوم یعنی مایات عضویت 50%، 45% بلند میره. حرکات قلبی در حدود 20 تا 25% در خانم‌های عامله بعد از ترایمستر دوم در ترایمستر سوم بلند میره. سیستمیک واسکولار رزिस्टنس 20% کم میشه. استروک والیوم 30% بلند میره. اکسیژن کانسامپشن 40% بلند میره. ببینین که خواهران ما چقدر مهم هستند در جامعه ما که اینا به خاطر متابولیک نید بیبی که ما شما کل ما یک وقت به بطن مادرهای خود بودیم، مادرها چقدر سفر میکنن و اینمی متابولیک نید سبب میشه که همودینامیک تقریبا 50% در نزد خانم های عامله در ترایمستر سوم بلند بره. از نقطه نظر مکانیکال چنج، شما ببینید یک خانومی که در ماه 4 حمل قرار داره، یک کتله فوق العاده بزرگ در بطن خود داره که تقریبا 4 سانتی متر یا 3 سانتی متر پایین‌تر از سره مریض جذب می‌گردد. در ماه 7 4 سانتی متر بالاتر، این امو بیبی است، امو تفلک است، بالاتر از سره بلند میره و در ماه 9 معده جهاز هاضمه را بالا تیله میکنه، ریه ها را ساندویچ میسازه. اگر شما در این سلاید توجه کنید، در قسمت بالایی معده است، بنابراین یک رکودت در معده پیدا میشه. لانگ کامپلاینس کم میشه به خاطر که قسمت های سفلی ریه ها توسط بیبی فشرده میشه. در پالون از این نقطه فوق العاده مهمه که ما توجه نمیکنیم، در قدام صدور فقرات 2 اوعیه فوق العاده مهم که یکی عبارت از inferior vena cava و دیگه آورتا می باشه، فشرده میشه و باعث تورم و یا کندیدگی در اطراف سفلی میگردد. تغییراتی که در صدر یک خانم عامله پیدا میشه، شما ببینید پیش از عاملگی به این شکل می باشه، در حدود 10 سانتی متر 8 سانتی متر تا 10 سانتی متر محیط صدر بزرگ میشه، شکل بیرله به خود میگیره. سبکاستال انگل که در این آیه میبینید در حدود 68 دیگری سانتی، در 68 دیگری می باشه. در اینجا شما میبینید که بالاتر از 103 دیگری بلند یا بزرگ میشه. امیدوار هستم که سلایدهای مرا داشته باشه. تغییرات هورمونی که در زمان حاملگی اتفاق میفته به صورت فیزیولوژیک یا به صورت نرمال، محور اکس شما که میبینید دوریشن تایم نشان میده. هفته 2 حاملگی، هفته 20 حاملگی، هفته 30 حاملگی، بالاخره وقت ولادت. اولین هورمونی که در توسط پلاسنتا افراز میشه عبارت از کوریونیک گونادوتروپین هورمون و یا HCG میشه.
که البته فراموش نکنین وقتی که شما تست حاملگی در نزد خانم ها میکنین همین هورمون تحریک میکنه. این فوق العاده در روزهای اول بلند میره. همین هورمون باعث تحریک و استیمولیشن هورمون های دیگه که شامل پروژسترون، استروژن، کورتیزول، لاکتوژن همگی از این بلند میبره و بعد از حمل میبینین پرولاکتین البته از غده نخامیه افراز میشه و سبب تشکل شیر در ثدیه ها و تغذیه بیبی صورت میگیره و همچنان اکسیتوسین. البته پیشتر خدمت شما هست که وقتی که پلاسنتا تشکل میکنه، پلاسنتا هورمون اولی که افراز میکنه عبارت از HCG، هورمون کوریونیک گونادوتروپین است که این نشان میده که خانم حامله شده و دیگه هورمون آرام با شمول پروژسترون، مخصوصا پروژسترون تحریک میکنه. پروژسترون سبب ریلکسیشن خود رحم، همچنان در گروت و نموی پلاسنتا و ثدیه ها رول داره. استروژن در نمو یا گروت خود رحم و همچنان ثدیه و بیبی کمک میکنه. همچنان از خود پلاسنتا هورمون دیگه که به نام ریلکسین میاد میشه و قدرت خداوندی باعث ریلکسیشن و یا بزرگ شدن حوصله که در زمان ولادت کمک میکنه. پرولاکتین که از غده نخامیه باعث تشکل شیر در ثدیه ها و تغذیه طفل صورت میگیره. نه تنها اینا، همچنان ادرنال و هورمون های تایروید هم تغییر می نماید. البته این سلاید هم از اینترنت گرفته شده. ببینین که هورمون استروژن وقتی که سویش بلند میره یک سلسله نواقص دارد، یک سلسله مشکلات را ایجاد میکنه. به طور مثال شحم و یا فتح در عضویت زیاد میکنه. سردردی ها و حتی مایگرین هدک، دپرشن در نزد خانم ها به خاطر استروژن پیدا میشه. امرا با تایروید هورمون انترفیر میکنن، یعنی وظایف تایروید هم درست نمی باشه، بر هم میخوره. هایپر کوآگولیشن و یا علقه خون در عضویت خانم های حامله بیشتر به خاطر استروژن می باشه. کم شدن لیبیدو، شکر خون و مشکلات ایجاد میشه، شکر خون بلند میره و همچنان استروژن به قسم ریسک فاکتور برای اندومتریال کانسر و برست کانسر، یعنی اینا را میتونه که سبب شود. اما خوشبختانه خداوند بزرگ در پهلویش چی میکنه؟ پروژسترون بلند میبره که پروژسترون همه مشکلات را که استروژن باعث میشه پروژسترون مانع میشه. یعنی چی میکنه؟ فتح بیشتر به مصرف میرسونه، آنتی دپرسنت از هورمونای تایروید کنترل میکنه، لیبیدو ریستور میشه و همچنان علقه خون کمتر میشه و بالاخره به ضد کانسرهای اندومتریال و همچنان برست کانسر پروژسترون فعالیت میکنه. به این شکل باید در حالت تعادل باشه. اما بعضی وقتا این اتفاقات اگر نفته، خواهران ما و شما میتونن مشکلات دچار گردن. بیاین ببینیم که در طرق تنفسی چی تغییرات صورت میگیره. اول در قسمت اپر ایروی، در قسمت دهن و بینی ما، اگر شما ببینید اینجا یک شبکه فوق العاده وایی در بینی ما و شما وجود داره که فوق العاده احتقانی میشه، متورم میشه که خودش باعث مشکلات تنفسی شده میتونه، خصوصا بعد از ترایمستر دوم و ترایمستر سوم. همچنان فراموش نکنین بعضی وقتا خانم‌های حامله نزد شما مراجعه میکنن با اندکترین تروما و یا دست زدن باعث خونریزی های بینی و یا رعاف و یا اپیستاکسیس میگردد که باید همگی ما شما به این آگاهی داشته باشیم. با خود ایروی تاثیرات کورتیزون، تاثیرات ریلکسین و تاثیرات پروژسترون باعث برانکودایلیشن، یعنی برانکا بزرگتر میشه. منت ونتیلیشن در نزد خانم های حامله،
در حدود 45% و یا 50% بلند میگرده. البته در این قسمت این سلاید من خدمت شما عرض کردم که خود محیط صدر بزرگ میشه، شکل بیرله به خود میگیره، سبکاستال انگل بزرگ میشه نظر به زمان پیش از آملگی و حوصله هم خود بزرگ میسازه، لانگ کامپلاینس، دیستنسیبیلیتیش کم میشه به خاطر که در قسمت های پایانی ریه بی فشار وارد میکنه و اونها را تقریبا شکل ساندویچ به خود میتن. و اگر شما ببینید اینجا صدر یک خانم را نشان میده که هنوز حمل نداره، وقتی که حمل میگیره بزرگتر میشه و بسیار بالای دیافرام و همچنان قسمت های سفلی ریه ها فشار میاره، functional residual capacity کم میشه. به اینکه درباره اسپیرومتری یک آله است که وظایف تنفسی را در نزد تمام انسان ها میتونه نشان بده، یعنی لانگ والیوم و جریان هوا در طرق تنفسی برای ما نشان میده که در آفات مختلفی تنفسی میتونه برای ما کمک کنه که مریض استما داره یا کدام مریض مشکل دیگه داره و ما بتونیم او را درست تداوی کنیم. البته در سال 2006 بار اول من به شفاخانه کیور کابل آمدم به غرض کمک به صورت افتخاری. ما اونجا برای بار اول بعد از تقریبا 25 سال در 2006 من کابل آمدم و فاکولته طب کابل رفتم. یکی از استادای بزرگوار ما که خدا اونها رو مغفرت کنه، پوهان میر محمد اجازی، شاید شما به نامشان آگاهی داشته باشین و استادای شما اونها رو میشناسن. او استاد ما بودن در زمانی که من افغانستان رو ترک کردم و اونا برای من گفتن که ما البته در پولمونری فانکشن یک سمینار داشتم در فاکولته طب کابل و اونا گفتن والا اسپیرومتری در کابل هیچ وجود نداره. البته در اون وقت ما وقتی که دوباره به امریکا آمدم، یک تعداد افغان‌های وطن دوست مقیم نیویورک آمدن و گفتن که ما چی کمک کرده میتونیم به افغانستان وطن عزیز ما. البته ما برایشان گفتم که استاد بزرگ ما پوهان صاحب اجازی گفت در کابل هیچ اسپیرومتری وجود نداره. اونا در حدود 15 یونت اسپیرومتری خریداری کردن خودشان، البته افغانای مقیم نیویورک، و ما او را تقریبا در چندین تریپ به افغانستان انتقال دادیم، به پانتون طب کابل، شفاخانه علی آباد، رابعه بلخی، جلال آباد، پانتون طب جلال آباد، قندار، مزار شریف. البته در او وقت ما به رئیس فاکولته طب ایراد تلفن کردم که ما یک اسپیرومتری برات میارم. گفت ما امنیت شما رو تامین کردن نمیتونم. من مجبور شدم که همون اسپیرومتری را به شفاخانه مزار شریف به سطح آمیش توفه بدم. و به اینجا که شما میبینین دکتر صاحب حبیب جاوید است که پولمونری فانکشن تست و یا اسپیرومتری انجام میده. البته باید که یک کلمپ در بینی مریض گذاشته شود و مریض از طریق دهن به این تیوبک تنفس میکنه. در حالت نرمال ما و شما بالای فانکشنال رزیدوال کپاسیتی تنفس میکنیم. همگی ما و شما تنفس میکنیم. یادتان باشه وقتی که شما اواره میگیرین ایره به نام تایدل والیوم یاد میشه. انسپایریشن یعنی شهیق در حالت نرمال در حدود 500 ml می باشه. وقتی که زفیر میکنین یا اکسپایریشن اواره بیرون میکنین، پس دوباره با فانکشنال رزیدوال کپاسیتی بلند میشه. این میره به نام تایدل والیوم یاد میکنه که در نزد اشخاص نرمال در حدود 400 تا 500 ml می باشه. این حال یادتان باشه اگر شما بخواین که هوا بیشتر داخل صدر بسازین، یعنی هوا را بگیرین هوا به این شکل بالا میره تا توتال لنگ کپاسیتی. توتال لنگ کپاسیتی از این نهایت تا این نهایت را میگه در حدود 6 لیتر می باشه. اما اگر که از بعد شهیق عمیق، یعنی وقتی که صدر پر میشه هوا را میگیره، شما بخواین هوا را به شدت بیرون کنین، این رو به نام فورسد واید کپاسیتی یاد میکنه که تا رزیدوال والیوم، یعنی در ختم زفیر وقتی که هوا را بیرون میکنین
یک مقدار هوایی است که هیچ وقت دیگه بیرون شده نمیتونه، او رو به نام رزیدوال والیوم یاد میکنه. البته دکتر صاحبا یادتان باشه که در امریکا تمام دکترای داخلچی اسپیرومتری دارن، در معاینه خانه خود برای تمام مریضان انجام میدن و $150-200 چارج میکنن. شما میتونین در معاینه خانه هایتان اسپیرومتری داشته باشین. ما 2 سمینار در قسمت اسپیرومتری امراض مختلف ما داشتیم که لینکش قبلا من خدمت شما شاید نشان داده باشم، حتما لینکش در شروع بود. لطفاً اونا را مطالعه کنین، برای اینکه برای مریضایتان فوق العاده کمک میکنه، مخصوصا خانم های حامله. بیاین که اینال در زمان حاملگی ببینیم که اسپیرومتری یا وظایف ریوی چیش، ببینین که توتالاً این شیدد ایریا را که میبینین کمکی که آبی کم رنگ است یا خانم حامله است. این حالت نرمال پیش از حمل است. وقتی که خانم حامله بشن توتال لنگ کپاسیتی یک اندازه کم میشه، به خاطر که بی از پایین فشار وارد میکنه، توتال لنگ کپاسیتی یک اندازه کم میشه. اما مهم چیز که تایدال والیوم، میبینین اینجا در حدود 500 مل بود، در اینجا 700 مل میشه. این یکی از سوالات یوسملی است. برای شما میگه که منت ونتیلیشن و یا ونتیلیشنی که در 1 دقیقه نزد مریضا صورت میگیره در خانم‌های حامله در حدود 40 تا 50% بلند میشه. ناشی از چیست؟ ناشی از تایدال والیوم، تاثیرات هورمونی پروژسترون است. امیدوار هستم که من تانسته باشم این نمیره که بعد و یادتون باشه که فانکشنال رزیدوال کپاسیتی که ما بالایش در حالت نرمال تنفس میکنیم، ببینید اینجا کم میشه، به عوضش تایدال والیوم بزرگ میگرده. امیدوار هستم که ما تانسته باشم ایره خدمت شما. بناهن امی هایپر ونتیلیشن و یا های منت ونتیلیشن و یا های تایدال والیوم که در خانم های حامله پیدا میشه، چی تاثیرات بالای بلاد گاز و یا ABG دارن؟ arterial blood gas oxygenation و CO2 کاربن دی اکساید داره. فراموش نکنید گفتم خانم های حامله یک شخص نیستن، 2 شخص هستن. بنابراین خداوند به اینمی خانم ها کمک میکنه که منت ونتیلیشنشان بلند ببره، که اکسیژنیشنشان بلند ببره، تا ای که امو تفلک هم بتونه با آسانی از اکسیژن مستفید گرده. بنابراین ببینین اینجا نشان میده به طرف چپ، ببینین هنوز خانم حمل نداره، pH نرمال 7.4، اکسیژن در حدود 100، البته در سطح بر است، در کابل یک اندازه پایین‌تر میباشه. PaCO2 در حالت نرمال 40 است و بایکارب 24 است در حالت نرمال در ارتریال بلاد گاز. ببینین در third trimester، اول، دوم و سوم، چون منت ونتیلیشن بلند میره PaCO2 کم میشه، خانم ها PaCO2 رو بیرون میکنن، اکسیژنیشن بلند میره 103. در حقیقت pH وقتی که مریض ها هایپر ونتیلیشن پیدا میکنه pH 7.5 میشه، یعنی القلی میشه. بناهن گرده ها چی میکنه؟ بایکارب اطراح میکنن. به خاطر چی؟ به خاطر که کامپنسیت کنن. بناهن بایکارب در حالت نرمال 24 است، کلیه ها بایکارب ضایع میکنن در اینجا. و متوجه می باشین که در اینجا 20 میشه، یعنی مریضای شما یک متابولیک اسیدوز و رسپیراتوری الکالوز در خانم های حامله نرمال است. فراموش نکنید وقتی که بایکارب 19 یا 20 در خانم حامله میبینیم تشویش نکنین، او نرمال است. اما باید PaO2 مریض یا اکسیژن مریض بلند باشه. از همین خاطر فراموش نکنین در دیگه مریضا وقتی که نزد ما در ICU مراجعه میکنن، ما اوتو سچوریشن، شما میتونین اوتو سچوریشن چک کنین. اوتو سچوریشن بالاتر از 90 قابل قبوله. در خانم‌های حامله نه، بالاتر از 95% باید اوتو سچوریشنشون باشه. اگر از 95 کم میشه، بی تفلک در اینجا به مخاطره میافته. بنابراین فوق العاده مهم است این نکات شما باید در خاطر داشته باشه. دیگه چی تغییرات فیزیولوژیکی پیدا میشه؟ یادتان باشه گفتیم که هایپرکواگولیشن، علاقه سازی خانم ها عاملا مساعد هستند با پولمونری امبولیزم، دیپ وین ترومبوزیس، تاثیرات استروژن است، انسولین رزिस्टنت استیت، شکر خون بلند میره،
به خاطر استروژن، هایپوآلبومینیمیا. به خاطر چی؟ به خاطر که انتروواسکولار والیوم بلند میره، مایات در عضویت بلند میره و البومین خود به خود پایین میشه، ESR بلند میره. increase renal blood flow، خانم‌های حامله بیشتر به تشناب میرن، ادرارشان زیاد میشه. فراموش نکنین یعنی در حالت نرمال وقتی که قلب پمپ میکنه 25% خون در کلیه ها میره، اما در خانم‌های حامله بیشتر میشه، فلوید بیشتر میشه در کبد، در جگر، clearance of medication بیشتر میگرده. یعنی یادتان باشه فوق العاده مهم است. بنابراین خانم‌های حامله را اگر شما آنتی بیوتیک و یا ادویه تجویز میکنین باید های دوز برشان بدین. به خاطر چی؟ به خاطر که با سرعت کبد خانم‌های حامله ادویه را از داخل سیستم بیرون میکنن. بنابراین اگر آنتی بیوتیکتان به مقدار کافی نباشه متاسفانه هم طفل و هم مادر مشکلات دچار میگردن. اگر شما خانم‌های حامله را معاینات فیزیکی کنه از نقطه نظر قلبی وایی، ببینید JVD دارن. این معمولا در خانم‌هایی که هارت فیلر می داشته باشن دیده میشه، در خانم‌های دیگه دیده نمیشه. یعنی جاگولار وین دیستینکشن پیدا میشه. در قسمت ریه ها، قسمت های پایانی ریه ها، آوازهای ریوی به درستی شنیده میشه. loud S1 split S2 S3 شنیده میشه که این معمولا در خانم های هارت فیلر شنیده میشه. فلو مرمر می داشته باشن، یاد اپکس ذروه قلب به طرف چپ تیله میشه، تاکیکاردیا می داشته. پولس پرشر به خاطر که دیاستولیک پرشر کم میشه وقتی که شما پلس خانم های حامله را بسیار قوی به دستتان میخوره و پیدل اودیما می داشته باشه. اینمی نقاط به نام هایپر داینامیک هارت فیلر اصلا یاد میکنه. اگر خانم حامله نباشه این چیزها در نزدش معاینات دیده شد، ما میگیم این خانم هارت فیلر داره. بنابراین ببینیم که حاملگی در ختم ترایمستر دوم، خصوصا در ترایمستر سوم، هایپر داینامیک هارت فیلر می داشته باشن. بنابراین فوق العاده مهم است برای نرس ها، برای قابله ها، برای دکتر صاحب که اینا را بسیار به صورت منظم فالو اپ کنن. به خدای ناخواست اگر کدام مشکل در نزدشان پیدا میشه باید که او جلوگیری شود به صورت مقدم. در غیر از او شما طفلان و مادران میتونیم که از دست بده. اکسیژن کانسامشن یعنی مصرف اکسیژن. شما فکر نکنین که بیبی مصرف ندارد. metabolic need of baby 40% اکسیژن کانسامشن بلند میبره، کاربن دی اکساید بیشتر تولید میشه. از همون خاطر است که مراکز تنفسی تحریک میشن، هایپر ونتیلیشن صورت میگیره، PCO2 در خانم‌های حامله کمتر میباشه. چون مسئولین همراه ما هستند ما میخوایم درباره اکسیژن دلیوری و اکسیژن کانسامشن در این کارتون خدمت شما اکسسن معلومات را ارائه کنم. فراموش نکنین هر حجره عضویت ما و شما، هر حجره عضویت ما و شما مثل لوکوموتیو، مثل یک ترین، مثل یک موتور است. میبینین؟ و اینجا به شکل یک موتور نشان داده شده. این ترین است. ترین چی میکنه؟ تیل میخوره یا سنگ و زغال میخوره که حرکت کنه. حجرات ما چی میخوره؟ حجرات ما ATP ضرورت داره. انرژی برای حجرات ما به نام ATP یاد میشه. ATP چطور پیدا میشه؟ در هر حجره. یادتون باشه از استقلاب گلوکوز. شما گلوکوز مواد قندی میگیرین از بیرون مصرف میکنین، گلوکوز به استقلاب میرسه. از یک مولکول گلوکوز توسط انسولین به داخل حجرات تیله میشه، داخل حجرات استقلاب میشه در موجودیت اکسیژن. از یک مولکول گلوکوز 36 مولکول ATP پیدا میشه. بنابراین در حالت نرمال ما و شما به مقدار کافی انرژی در تمام حجرات داریم.
متوجه شدین؟ به این شکل. اینال سوال است که این اکسیژنیشن در کجا صورت میگیره؟ اکسیژنیشن در فابریکه ریه ها رو به قسم تانک تیل شما فکر کنید. ببینید به این بالا نشان داره طرف راست و طرف چپ که اکسیژن شما تنفس میکنید بالای هموگلوبین. این محرک‌ها رو که میبینید این کلگیش هموگلوبین است. هموگلوبین در ریه ها اکسیژن بالایش میشه. به این طرف که برنگ سرخ میبینید خون شریانی است، یعنی غنی از اکسیژن است. میبینید اکسیژن سچوریشن 100%. متوجه هستید؟ یعنی اکسیژن در ریه ها بالای هموگلوبین می نشینه. این محرک ها از اکسیژن غنی میشه، در قلب میاد. قلب کاردیاک اوتپوت 5 لیتر پر مینوت. کاردیاک اوتپوت رو پمپ میکنه. همین خون ببینید محرک ها که از اکسیژن غنی است میآیند در کجا؟ فکر کنین در اینی قسمت پایین که میبینید تمام اوجرات ما و شما موقع داره. فکر از دست و پای و سر و قلب و شش و همگیش در این آیه در این خانه موجود است. خون شریانی میآید، اکسیژن میره، این میره به نام اکسیژن دلیوری. در حالت نرمال 1000 ml در 1 دقیقه اکسیژن دلیوری است. در حالت نرمال 1000 ml در 1 دقیقه اکسیژن دلیوری. یادتون باشه سوالات یوسیمیلیس کدام فانکشن؟ کاردیاک اوتپوت، هموگلوبین، این اکسیژن. اکسیژن این هموگلوبین، این کاردیاک اوتپوت. کاردیاک یا اکسیژن دلیوری رو نشان میده که میاد در کجا؟ در تیشو. تیشو اکسیژن چی میکنه؟ در موجودیت اکسیژن گلوکوز به مصرف میرسونه، استقلاب میکنه، ATP تولید میشه. چقدر مصرف میشه؟ 25%. 25% اکسیژن در اینجا در تیشو میرسه، مصرف میشه و ATP تولید میشه. بعد از این PCO2 در اینجا تولید میشه در اوجرات. PCO2 در جای اکسیژن می نشینه، خون وریدی رو تشکیل میده که به رنگ آبی نشان داده شده. میبینید در اینجا رنگ سرخ اکسیژن سچوریشن 100%، در رنگ آبی 25% در تیشو مصرف شده. اینال وقتی که خانم عامله میشه 40% اکسیژن کانسامشن بلند میره. از این خاطر بود که ما براتون گفتم که وقتی که خانم ها عامله میشه شما میتونین، ضرور نیست که دکتر باشه، در خانه میتونین پالس اکسیمتری در امریکا $10 میته، در افغانستان بخلم 100 افغانی میته. اگر در انگشت مریض بانین هم حرکات قلب مریض و هم اکسیژن سچوریشن مریض نشون میده. بنابراین خانم های عامله باید به صورت دوامدار اکسیژن سچوریشنشون بالاتر از 95% باشد. چرا؟ به خاطر بیبی، به خاطر طفلک است. و اگر این نقاط ما و شما مراعات نکنیم اونموز که وفیات هم برای مادر و هم برای طفل بلند میره. البته در باره پولمونری فانکشن اسپیرومتری صحبت کردیم، تایدال والیوم زیاد میشه. منت ونتیلیشن گفتیم که منت ونتیلیشن ریسپیراتوری ریت در حالت نرمال فکر کنین 12 فکر کنین 10 به آسانی کلکولیشن فکر کنین در 1 دقیقه شما 10 بار نفس میگیرید. ضرب تایدال والیوم گفتیم تایدال والیوم چند است؟ 500. اگر در ضرب 500 کنین 5 لیتر میشه. منت ونتری، یعنی در 1 دقیقه ما 5 لیتر هوا را از بیرون میگیریم دوباره خارج میکنیم. در 24 ساعت 5 تا 10,000 لیتر هوا را ما هر روز تنفس میکنیم در حالت نرمال. خانم‌های حامله گفتیم منت ونتیلیشن 40% دیگه هم بلند میره. بنابراین PCO2 در ازشان پایین میباشه، در حدود CO2 می باشه. امیدوار هستم که ما تانسته باشم این نقاط که از نقطه نظر فیزیولوژی بالای خانم های عامله پیدا میشه. یکی از سوالات یوسیمیلیس که شما یک خانم عامله دارین منت ونتیلیشنشان بلند میره. اینال منت ونتیلیشن مساوی میشه ریسپیراتوری ریت مولتیپلای تایدال والیوم. اینال شما سوال میکنه که در خانم‌های عامله کدامش بلند میره؟ فراموش نکنین که جواب عزیز براتون میده که ریسپیراتوری ریت نو غلط است. ریسپیراتوری ریت بلند نمیشه، تایدال والیوم بلند میره. هر دفعه این نفس‌های بسیار عمیق خانم‌های عامله میگیرن به صورت نرمال تا ای که امون تکافؤ اکسیژن کانسامشن بکنه. در حالت نرمال یادتون باشه وقتی که ما تنفس میکنیم 2 رقم تنفس داریم. حتما در فیزیولوژی خواندین. یکی تنفس ارادی است که ما درباره از صحبت نمیکنیم. تنفس ارادی از قشر، یعنی از این ناحیه قشر دماغ ما درباره از صحبت نمیکنیم. یکی تنفس اتوماتیک است که به صورت اتوماتیک شما نفس میکشین. یادتان باشه شما خو میشین، استراحت میکنین، خودتان خواستین اما نفس میکشین. این به نام triangle of breathing یاد میشه.
سه‌پایه تنفس، مراکز تنفسی که به نام Kings and Queens of Breathing یاد میشه، یعنی پاچای تنفس. ببینید یکی به نام میدولاست یا پانس است یا برین استم است در قسمت میدولا، یکی به نام دورزال رسپیراتوری گروپ DRG یاد میشه، یکی به نام VRG ونترال رسپیراتوری گروپ. مراکز تنفسی وظیفه از یا چیست؟ اینا تنبه ها یا اوامر خود روان میکنن بالای عضلات تنفسی که عبارت از دیافرام است و انترکاستال است. ریه ها در داخلش قرار داره، ریه ها در کدام کار نمیکنه. این قفس صدری کوچک و بزرگ میشه به خاطر حرکات عضلات قفس صدری. اکسیژن بالای خون می نشینه و PCO2 بیرون میشه. اما امی کینگز و کوینز تنبهات خود از کجا میگیره؟ از رسپتورها. فراموش نکنین که در عضویت ما شما میلیون ها رسپتورها به نام جی رسپتور، پین رسپتور، فیر رسپتور، کیمیکال رسپتور وجود داره که اینا اوامر روان میکنن بر کینگز و کوینز بریدینگ. کوینز بریدینگ به این شکل روان میکنن. یادتون باشه اگه سر طفل خرد شما غالمغال کنین، یک طفل که 2 ساله باشه سرش قار شوین، اولین کاری که طفل میکنه تنفسش زیاد میشه. از خاطر چی؟ از خاطر که فیر رسپتور روان میکنه اوامر خود به DRG VRG به این شکل تنفس صورت میگیره. در اینجا بازم نشان داده شده که DRG VRG بالای عضلات تنفسی قفس صدری ریه کوچک و بزرگ میشن. اینجا واحد های تنفسی رو برای شما نشان میده که در اینجا شما وقتی که اکسیژن میگیریم یا آوار میگیریم، اکسیژن در اینجا میآید بالای خون وریدی که به رنگ آبیس می‌نشینه، رنگ سرخ خون شریانی است که اکسیژنیت میشه و این به تمام توسط قلب هم میشه و تمام عضویت ما انتقال میکنه. به این شکل میشه. خانم‌های حامله گفتیم هایپر ونتیلیشن می داشته باشن، نیزل کانجشن می داشته باشن، در این آیا برونکودایلیشن و فانکشنال رزیدوال کپاسیتی کم میشه، تایدل والیوم زیاد میشه، PCO2 کم میشه، PaO2 بلند میره، بایکارب کم میشه. اینمی تحولات را که من خدمت شما عرض کردم از نقطه نظر فیزیولوژیک به نام فیزیولوژیک دیسپنیا یاد میشه. 75% خانم‌های حامله در هفته‌های 30 حمل اگزرشنال دیسپنیا و یا عسرت‌های تنفسی جهدی می داشته باشند. اما فراموش نکنید وقتی که خانم حامله نه نزد شما میگه من عسرت تنفسی دارم، شما باید آلات پاتولوژیک نزد خانم حامله رول اوت کنید. یعنی تو نیست که هر خانم پیش ما بگه من عسرت تنفسی دارم بگو دون وری اباوت. نه، او تو نیست. وظیفه دکتر چیست؟ وظیفه دکتر معالج است که باید ببینه که خدای نخواسته خانم میترال استینوز نداشته باشه، پولمونری ادیما پیدا نشده باشه. خدای نخواسته خصوصا در افغانستان من بسیار مریضای میترال استینوز در شفاخانه کیور کابل ما دیدم که ایش اصلا در امریکا وجود نداره به خاطر روماتیک فیبر و نومونیا نباشه در نزد خانم ها بسیار شده. این نقاطی که من خدمت شما عرض کردم میخوایم که یک کیس را من همراه شما شریک بسازم. یک خانم حامله جوان که نزد ما مراجعه میکنه همراه نومونیا. بناهن فراموش نکنید خانم های حامله اگر به نومونیا مصاب شوند، نومونیایشان فوق العاده شدید و مرتلطیش بلند میباشه. بازم تکرار میکنم، اگر یک خانمی که حمل نداره نومونیا پیدا کنه با مقایسه یک خانمی که حمل داره نومونیا پیدا کنه، مرتلطی و سیویریتی آف نومونیا در نزد خانم حامله بیشتر است. چرا؟ به خاطر تغییرات ایمیون سیستم، به خاطر تغییرات فیزیولوژیک و همچنان به خاطر کوگزیستن ایلنس. ببینید این بسیار مهم است که ما شما میتونیم یک سلسله مشکلات قبل از اینکه نمونیا در نزد خانم‌ها پیدا شود ما میتونیم اون را حل کنیم. اول immune changes. یاد شما باشه که در زمان حاملگی مخصوصا در third trimester کیسل که عبارت سل میدید ایمیونیتی است متاسفانه وظایف خود به شکل درستش انجام نمیده. بناهن میتونیم که بگوییم که ایمیونیتی خانم های حامله پایین تر است. میتونه نمونیای شدید، میتونه وایرال، میتونه توبرکولوز، میتونه فانگل انفکشن به بسیار آسانی بگیرن. بناهن وظیفه ما چیست؟
ما براتون توصیه میکنم که همیشه خانم‌های حامله رو ویتامین دی چک کنین و ویتامین دی بتین برشان که به سوی ویتامین دی بلند باشه. اونایی که کم داره ویتامین دی شان دفیشنس است، باید حتما، به خاطر که ویتامین دی فوق العاده مهم است در تی سل فانکشن، بسیار زیاد مهم است. و دیگه نکته مهم است که معذرت میخوایم اگر که یک عضو فامیل به طور مثال زکام پیدا میکنه، باید از شخصی که حمل داره دور باشه. من توصیه میکنم که خانم‌های حامله در اجتماعات کمتر ظاهر شوند تا اینکه خدای نخواسته همین مشکلات باشه. دوم، increase physiologic changes. oxygen consumption گفتیم بلند میره. hyperdynamic intravascular volume 50% 40% بلند میره. ریه ها تر می باشه. elevation of diaphragm زمینه مساعد میشه، بخید معده تیله میشه. مایکرو اسپریشن اینا باید با حالت اپرایت استراحت کنن، اگر نکنن محتویات معده میتونه داخل ریه شه و باعث اسپریشن نمونیا گردد. coexisting illness، این حال خانمایی که سیگرت میکشن توصیه کنین که لطفاً به خاطر بیبی سیگرت قطع کنن. اگر انیمیا می باشه، اسما و کدام مشکل دیگه می داشته باشن، او را اپتیمایز کنین، تداوی کنین تا اینکه خدای نخواسته مشکل برای بیبی که فوق العاده طفلکا بسیار بسیار مظلوم هستند و اونا خدای نخواسته برایشان مشکل ایجاد نگرده. و اگر نمونیا در نزد خانم‌های حامله پیدا میشه، قسمی که پیشتر گفتم، کامپلیکیشن های غیر از نمونیا مثل پری اکلامسیا، پری پرتم کاردیومایوپاتی و به میشه که پیلونفرایتس، پولمونری امبولیزم، امنیوتیو فلوید امبولیزم، اینا میتونه که خانم‌های حامله تهدید کنه. با صورت بسیار مختصر بازم دوباره خدمت شما تکرار میکنم که گفتم مصالحات نشان میده که در افغانستان وفیات خانم‌های حامله 100 مراتب بلندتر است نظر به جهان غرب. دلایل زیاده در این قسمت مطرح میکنن، شاید خونریزی های بعد از ولادت، انتانات، اکلامسیا، فقر غذایی، ازدواج های قبل از وقت، محدودیت های CE که البته خواهر ما دکتر سبزمانی بسیار یک نکته مهمه. امیدوار هستم، ما برشان مقامات محترم وزارت صحت عامه افغانستان هم دعوت کرده بودم در این سمینار. امیدوار هستم که این موضوع را درک کنن و به بسیار سرعت به زودی باید خواهران ما را اجازه بدن که اینا خصوصا در تمام ساحه و طبابت یک فوق العاده مهم است. ما خودم در امریکا مدت 40-45 سال است که زندگی میکنم. وقتی که خانم مریض شود، ما ترجیح میدم که یک دکتر خانم خودش احساس خوبی میکنه، بهتری میکنه که توسط یک خانم دکتر معاینه شود. این نیچر است، این شما هم میتونید دنبال کنید. بناهن دکتر سبزمانی فرمودشان کاملا متأیید میکنم که خانم های حامله، خواهران ما و شما، مادران ما و شما، دختران ما و شما، اینا فوق العاده مهم هستند، بی نهایت مهم هستند. برای تمدید حیات اینا مشکلات فوق العاده زیاد اینا تحمل میکنند. کار آسان نیست که یک طفل در بطن خود برای 9 ماه کلان کردن. خود شما میدونین که بناهن باید که امرا با خانم های حامله که اصلا 2 انسان می باشن، یک انسان نیستن، 2 انسان هستن، باید با مراتب، با مهربانی، با محبت و شرایط قسم برشان مساعد شود، هم از طرف فامیل و هم از طرف اجتماع، که اینا بتونن حمله بدون کدام مشکلات و پایین برسانند و خانمایی که امراض سرطان تنفسی میان استجواب میتونن کنن. مثلا پولمونری امبولیزم گفتیم که خاطر استروژن میتونن مساعد باشن، در نظر از هایپاکسیمیا پیدا میشه، در حالی که خانمای حامله اکسیژنشان بلند است، میتونن که نمونیا در نظرشان پیدا شه. قسمی که پیشتر گفتم میتونن که چست ایکس ری در نظرشان توصیه کنین، پولمونری فانکشن تست کنین و همون قسمت هایی که مشکلات داره اونا را باید در نظر خانم ها حل کنین.
این حال من یک کیس خدمت شما تقدیم میکنم. خدا کنه زیاد شما را درد سر نداده باشم، به خاطر که من فکر میکنم که مهمترین تاپیک را که من امروز شما برای محصلین، برای خواهران ما، برای هلت کیر پروفشنال که مهم است، مسئله حاملگی است. و ما متاسفانه قسمت که پیشتر گفتم اندر استیمیت میکنیم اهمیت خانم حامله را. ببینید یک خانم جوان 20 ساله، این شفاهانه نزد ما مراجعه میکنه، یک خانم جوان 20 ساله که برای بار اول عمل گرفته 30 هفته حمل داره، فعلا نزد شما مراجعه میکنه به امرجنسی روم. امرا با تب، لرزه، سرچرخی، سرفه‌های بلغمدار و سطح‌های تنفسی و لفت ساید پلوراتیو چست پین، دردهای صدری طرف چپ. این مریض واقعی است که نزد ما آمده، میخوایم امرای شما این رو شریک کنم. وقتی که شما از مریض بیشتر استجواب میکنین، برای شما میگه که شوهرشان 2 روز قبل گلودرد بود و زکام تیر کرده. بعد از او این مشکل برای خانم پیدا میشه و این مراجعه میکنه نزد شما و امرجنسی رو. معمولا این مریضا رو ما با یونت های ولادی نسایی بستر میشن تحت نظر دکترهای ولادی نسایی. فراموش نکنین که 30 هفته حمل داره. از نقطه نظر پس مدیکال هیستوری، سرجیکال هیستوری، سوشال هیستوری، فامیلی هیستوری unremarkable می باشد و کدام الرژی هم نمی داشته. و از نقطه نظر معاینات فیزیکی، یک خانم جوان در mild respiratory distress قرار داره و همچنان فراموش نکنین وایتال ساین نزد مریض تاکیکاردیا، حرکات قلب خانم 132 در یک دقیقه. تب مریض 100.5 دیگری فارنهایت، تاکیپنیا، حرکات تنفسی 22 در یک دقیقه. در حالت نرمال پلس اکسیمتری در نزد خانم‌ها باید 100% باشه و گفتیم بالاتر از 95% ما نگاه میکنیم. فراموش نکنین این به نام پلس اکسیمتری یاد میشه. همگی شما باید در جیبتان داشته باشین، هر دکتر، هر نرس باید در جیب خود داشته باشه. فعلا تکنولوژی فوق العاده پیشرفته. وقتی که ما بودیم تو یک چیز وجود نداشت. من خودم در خانه 2-3 دانه ازیر دارم و در خانم‌های حامله ما این کوشش میکنیم بالاتر از 95% نگاه کنیم. اما در نزد ازی خانم ببینین اکسیژن سچوریشنش 92% است. این بسیار هایپوکسیمیک است. امیدوار هستم که ما تانسته باشیم میرش. و نقطه نظر معاینات فیزیکی در لفت بیس وقتی که شما میشنوید برانکل بریت ساوند و رولز شنیده میشه. بیشتر گفتم تاکیکاردیا و تاکیپنیا و اینا دارن، پدال و دمام می داشته باشن خانم های حامله. معاینات لابراتوری واید کوسیتوز 11000، انیمیا داره، هموگلوبینش ده، هماتوکریتش 31، مایکروسیتیک انیمیا در نزد مریض موجود میشه. سودیمش هم یک اندازه پایین است و قضیات نیست. هایپوناتریمیا 134، معمولا نرمال. سودیم 135 تا 145 است. فراموش نکنین ما یک سمینار بسیار خوب هایپوناتریمیا داشتیم. شما میتونین امروز کیس‌های مختلف اگر شما وقت داشتین لطفاً در لینک رو مراجعه کنین. یقین کامل دارم که مشکلات شما را حل میکنه. همچنان کربن دی اکساید گفتیم در خانم‌های حامله 19 و 20 نرمال است. این حال ببینین نزد مریض ارتریال بلاد گاز وقتی که صورت میگیره در حالتی که باید پی اچ مریض 7.44 اینجا درست است. پی ای سی او 2 26 برای خاطر که هایپر ونتیلیتر است درست است. اما اکسیژن که در حالت نرمال در هفته 30 باید از 100 بالا باشه، نزد مریض 63 است. یعنی مریض شما هایپوکسیمیای شدید داره. یادتون باشه که خانم حکایت کرد که شوهرشان زکام داره. ما در امریکا، شما هم دارین در افغانستان هم، تستای بسیار ساده است که با سرعت شما میتونین کووید و انفلوئنزا نمونیا را تشخیص کنید که البته یک تیو تپ داره که در بینی مریض و در گلون مریض میمالین، در تیوبک داخل میکنین، امو تیوب رنگش تغییر میکنه، نشان میده که کووید مثبت است و یا ای که اگر انفلوئنزا باشه او هم نشان میده اگر تغییر نکنه منفی است. به نام رپید انتیژن دیتکشن تست میباشه، هم کووید و هم انفلوئنزا را تشخیص میکنه. دکتر جوان ما 2 بار تکرار میکنه به خاطر ازی که بسیاری وقتا در تست اول کووید 19 یا مرض کرونا چون ویروس تعدادش یا مقدارش کمتر می باشه منفی می باشه، بعد از 24 ساعت شما باید دوباره تکرار کنید. در هر دو صورت
کووید 2 بار تست میکنن نگاتیو میباشه. نزد مریض چست اکسری صورت میگیره. اگر شما توجه کنین طرف راستی طرف است، این طرف چپ انکریز واسکولار مارکینگ به طرف راست، اما در رتروکاردیاک ایریا به طرف پشت قلب اگر شما توجه کنین یک دنسیتی دیده میشه. در این آیه از نقطه نظر فیزیکی هم راز شنیده میشد و هم برانکیال بریدینگ، یعنی معنی زیست که یک کانسولیدیشن یعنی پاتولوژی نمونیا در اینجا وجود داره. بنان دکتر جوان ما یه اسسمنت دکتر جوان ماست که در امرجنسی روم تشخیص میکنن سپسیس سندروم URI با وجودی که انتیجن دیتکشن تست فلو رو رول اوت میکنه به خاطر که سنسیتیویتی 50 تا 60% داره، یعنی تست منفی هم مریض انفلوئنزا میتونه داشته باشه. بنابراین برای انفلوئنزا هم مریض تداوی میکنه امرا با تامی فلو که 75 میلی گرم BID برای 5 روز برای مریض میتونه، به خاطر که ویروس اختلاطات زیاد داره در خانم‌های حامله. میگه ما چانس نمیگیریم هم با تامی فلو و هم برای نمونیا بکتریال کامیونیتی اکواید نمونیا هم بعد از کلچر برای مریض سیفتریاکسون که عبارت از ترد جنریشن سفالوسپورین امرای ازیترومایسین مریض تداوی میکنه. مریض روزهای بعدی هم تاکیکاردیایش از بین میره، هم تاکیپنیایش از بین میره، تبش از بین میره، مریض خود بهتر احساس میکنه. از این حادثه ما شما چی آموختیم؟ از این آموختیم که باید هر چی زودتر در نزد خانم‌های حامله به صورت مقدم تشخیص و تداوی صورت بگیرد، به خاطر که خانم‌های حامله نمونیایشان شدید است، وفیاتشان بلند است، خانم‌های حامله متابولیک اسیدوز داره، بفرینگ سیستمشان درست نیست و خود بیبی طفلک فوق‌العاده سنسیتیو است به مقابل هایپوکسیمیا. امیدوار هستم که دانسته باشه. اینال چند نکته درباره نمونیا در خانم‌های حامله من خدمت شما عرض می‌کنم. باید گفت که ما سمینار درباره نمونیا قبلا داشتیم، کسایی که نشنیدن لطفاً در لینک مراجعه کنن و اونجا معلومات کافی درباره اشکال مختلف نمونیا موجود است که ما شما قبلا روی صحبت کردیم. معمولاً ریت اینسیدنس نمونیا 0.2 to 8.5 per 1000 delivery میشه. این به صورت در جوامع غربی در افغانستان شاید بیشتر باشه، متاسفانه و در افغانستان احصایه‌ای درست نداریم. همچنان خانم‌های حامله وقتی که نزدشان سپسیس پیدا میشه، تب میکنن، لرزه پیدا میشه، لوکوسیتوز پیدا میشه، در این واقعات 30% واقعات معمولا مربوط نمونیا میباشه. یعنی 30% سپسیس سندروم مربوط نمونیا میباشه. ریسک فاکتور در اینا چی میباشه؟ چون خانم‌های حامله کدامشان بیشتر و نمونیا معروض میشه؟ اشخاصی که انیمیا دارن، اشخاصی که کوموربید کاندیشن خصوصا ازما دارن، اشخاصی که سیگرت میکشن، اشخاصی که از دراگ استفاده میکنن، اشخاصی که ایمیون سوپرسیو میباشن. مثلا مریضایی هستن که HIV دارن که البته اینا را شما باید در نظر داشته باشین. فراموش نکنین وقتی که خانم‌های حامله را شما چست اکسری انجام میدین، البته هر خانمی که چست اکسری ضرورت داشته باشه، اولین کاری که میکنین باید پرگنانسی تست، گفتیم هورمون کوریون گونادوتروپین اگه مثبت می باشه باید ابدومینال شیلد، این به نام ابدومینال شیلد یاد میکنن که البته مثل یک پیراهن بگویم یا بطن نمیپوشانه، به این شکلی ابدومینال شیلد یعنی رادییشن برای بیبی انتقال نمیکنه، فوق‌العاده سیف است، باید همیشه این در نظر داشته باشید. اختلاطات نمونیا را پیشتر گفتم، پولمونری اودیما، پریمچور برت، لو برت ویت و همچنان دیگه اختلاطات. یادتان باشه که چون خانم‌های حامله ریسپیراتوری الکالوز می داشته باشه، ریسپیراتوری الکالوز به ذات خود اروای بیبی را کم میکنه، یعنی سرکولیشن خود حمله کم میکنه، بنابراین بیبی فوق‌العاده به سنسیتیو می باشه. پالس اکسیمتری شما باید داشته باشین، نگوین که ما نداریم، همگیتون باید در جیبای خود داشته باشین. در خانم‌های حامله باید بالاتر از 95% سچوریشن خون باشه. اگر مریض ما 92% بود یادتان باشه، باید 95% باشه. اگر از او کم می باشه اکسیژن سپلمنت باید به خانم‌ها توصیه کرده. خانم‌هایی که تاو می داشته باشین، تب بسیار بلند میتونین از اسیتامینوفن و تایلنول استفاده کنید. Food and Drug Administration FDA بسیار یک فرمول داره که شما اگر هایفونتان چک کنین همگیتان ایره داره. ادویه که برای خانم‌های حامله شما تجویز میکنین همیشه باید ببینید اکثریت ادویه که ما میتیم مربوط کاتگوری A, B و C میباشه.
دی و X استفاده میکنیم. کاتگوری A یعنی چی؟ یعنی controlled human study. مطالعات در نزد انسان ها نشان میده که امو ادویه را وقتی که شما برای خانم های حامله میتین برای بیبی سیف است. کاتگوری بی مطالعات هیومن موجود نیست، اما مطالعات انیمال استادی موجود است که برای تفلک امو ادویه سیف است. کاتگوری سی بسیاری دوار ما استعمال میکنیم. متاسفانه مطالعات نه در انسان ها نه در حیوانات موجود است، اما فکر میشه که سیف باشه، بنابراین ما از این هم استفاده میکنیم. دی مطالعات نشان میده که برای بیبی ریسک است، اما فایدهش به مراتب بیشتر است. بنابراین اگر مجبور شیم از گروپ دی بعد از اینکه همراه فامیلش مشوره میکنیم میتونید X contra indicators یادتان باشه وقتی که شما آیفونتان رو میبینید حملا چک میکنید و مثبت میباشه و کاتگوری X معنای عزیز که باید به خانم این ادویه تجویز نشد. این حال مهم چیست؟ خانم های حامله باید به صورت دوامدار توسط دکتر OB-GYN مانیتور گردن. نه تنها خود خانم های حامله بلکه بیبیشان که به نام فیتال هارت ریت مانیتورینگ یاد میشه. بسیار ساده است، مشکل نیست. در حالت نرمال 110 تا 160 حرکات قلبی طفل نشان میده. 110 تا 160 باید باشه، کمتر. بالاتر از اون نباشه و کمتر از اون نباشه. خب این باید به صورت دوامدار در نزد خانم‌های حامله به این شکل شما میتونید مانیتور فلوید باید که پاهای خانم‌ها رو میتونید که بگین کمک الیویت کنید، خودشون اپرایت پوزیشن استراحت میکنن. مایات یک پلاس پیدل و دماغ قابل قبول است. اگر با قسم تاب سپسیس بستر میشن با زودترین فرصت باید در شفاخانه بستر و بلاد کلچر در نزدشان صورت بگیره. یک تعداد آنتی بایوتیک هاییست که باید برای خانم های حامله و که نمونیا می داشته باشند از او استفاده نشه. شامل تتراسایکلین، امینوگلایکوزاید، کلریترومایسین، کوینلون اینا باید داده نشه. معمولا برای مریض ما یادتون باشه ترجنیشن سفالوسپورین، ازیترومایسین فوق العاده موثر است و اگر مقابل از او اساسیت به مقابل پنیسیلین می داشته باشه شما میتونین از استریونام پلس کلندامایسین استفاده کنید. البته FDA میگه که این دوای X است. یادتان باشه کاتگوری آخر تتراسایکلین باید استفاده نشه، کلریترومایسین، فلوروکوینلون استفاده نشه، کلورامفینیکول، امینوگلایکوزاید باید در نزد خانم‌های حامله استفاده نشه که خدای نخواسته برای بیبی مشکلات ایجاد میکنه. یک نکته بسیار عمده دیگر که من میخوایم خدمت تمام خواهران و تمام هلت پروفشنال عرض کنم، بسیاری وقتی که خانم اگر شما امی پوزیشن مراعات نکنن دفعتاً برش هایپوتنشن پیدا میشه. ما این واقعات بچه‌ش میدیدیم و همچنان برای بیبی مشکلات ایجاد میشه. او کدام آلات است؟ ببینید اینجا نوشته کرده این آلات فوق العاده خطرناک است. این آلات فوق العاده خطرناک. بهترین آلات برای خانم ها لفت لترال دیکوبیتایزر. در این پیکچرش ما برای شما آوردیم. چرا؟ اگر یاد شما باشه گفتیم در قدام ستون فقرات دو اوعیه فوق العاده مهم است. یکیش به نام انفیریر وینا کاوا یاد میشه، یکیش به نام اورتا یاد میشه که این دو شریان و ورید بزرگی است که در بطن و در اوصله موقعیت دارند. و فراموش نکنین بیبی یک کتله فوق العاده بزرگ است. اینال اگر شما به این پوزیشن باشین ببینید تمام فشار بیبی بالای اینمی دو اوعیه خصوصا انفیریر وینا کاوا کاملا بلاک میشه و این میتونه سرکولیشن برای بیبی و همچنان برای خانم، برای خود خانم هایپوتنشن بار بیاره. بنابراین فراموش نکنین وظیفه نرساس، وظیفه دکتر صاحباس، وظیفه فامیل مریض است که پوزیشن درست برای خانم های حامله لفت لترال دیکوبیت است که در این قسمت پایین برای شما نشان داده شده که شما میتونین همیشه خانم ها را در این پوزیشن بانین که اکسیژنیشن برای طفل بسیار خوب است و همچنان سرکولیشن برای خود مادر بسیار خوب است. همچنان فراموش نکنین
بسیار اوقات استثنایی اتفاق میفته، خصوصا مریضایی که ایمیونو کامپرومایز هاست می باشن. ما در نظر میتونیم برانکوسکوپی و همچنین پروفیلاکسیس فور دیپ ون ترومبوزیس هپارین گروپ 20 شما میتونین با پروفیلاکسیس برای لیوونوکس لو مولکولار ویت هپارین استفاده کنید. انفلوئنزا ای قسمی که در شروع خدمت شما عرض کردم که تی سل میدیت ایمیونیتی متاسفانه در نزد خانم های عامله درست فعالیت نمیکنه. اینا بسیار مساعد هستند برای توبرکلوزیس، برای وایرال انفکشن، برای فنگل انفکشن. بنا هم در نزد از اینا عمود تست که ما گفتم رپید انتیجن دیتکشن تست می باشه. اگر کووید شما تشخیص میکنین با سرعت اینا را تداوی کنین. اگر که در نزد مریضا انفلوئنزا ای می باشه توسط امنتادین و توسط تم فلو نتیجه فوق العاده خوب میده. فنگل انفکشن اگر خانم ها کدام مشکل دیگه نداشته باشن، کوموربید کاندیشن نداشته باشن، معمولا خود به خود شفایاب میگرده. متوقعاتی که میبینین که تب بلند میکنه و مشکلات برای خانم ایجاد میکنه، یعنی disseminated fungal infection که شامل کریپتوکوکا، استوپلازما، سپوروتریکس، بلاستومایسیس اینا می باشه. در این واقعات باید توسط مریض بستر شود توسط امفوتریسین بی زیر تداوی قرار بگیره. ما بسیار معذرت میخوایم که شما را دردسر دادم. در انشاءالله در آینده درباره اسما، توبرکلوز، انفلوئنزا و کووید 19 معلومات خدمت شما عرض خواهد شد. البته فراموش نکنیم که قهرمانان اصیل افغان استادان بزرگوار ما بودن که در یک شرایط فوق العاده محدود، فوق العاده مشکل، میلیون ها افغان تداوی کردن، هزارها دکتر ترین کردن که خودم از جمله شاگردایشان هستم. خدا آن اینا را مغفرت کنه، در جنت ها برای ایشان باز باشه. پوهان صاحب میر محمد اجازی استاد ما بود، در شفاخانه علی آباد امرای من کار میکرد پیش از رفتن من از افغانستان. و بعد از اینکه در افغانستان دوباره آمدم اینا توصیه کردن که اسپیرومتری را باید در افغانستان بیارین و از من خواهش کردن که از دکترای جوان و کادرای علمی خواهش کردم که در وطن برگردن و تجارب خود همراه جوانان شریک بسازن. ما تیم دکتران برای افغانستان جور کردیم و پیشنهاد پوهان صاحب اجازی همراه ما فوق العاده کمک کردن. پوهان صاحب غضنفر هم از جمله استادان ورزیده افغان، یک شخصیت واقعا افغان و مسلمان بودن، خدمات قابل شایان را انجام دادن. دکتر صاحب غضنفر برای اولین بار سیروم در افغانستان اینا ایجاد کردن، فابریکیش جور کردن، زحمت کشیدن. اینا هیچ مقابل پول فکر نمی کردن، فقط درباره خدمت به مردم. خدا آن اجر عظیم نصیبشان کنه. من چون یک جان تشکر میکنم، دوستشان دارم مثل قلب ماهاره. و همچنین فراموش نکنین دکتر صاحبای محترم، اگر سوالات تاپیک را که شما میخواین انتخاب کنید، ما همیشه در خدمت شما هستم. ایمیل ما mbobri1@yahoo.com، واتساپ +1 کد امریکاست 201-873-7418. صفحه ما در پایین نشان داده شده. در صفحه فیسبوک در البته ریکوست فرندلی بسیار مشکل است قبول کنم، 5000 پوره شده. هر نفر دکتر جوانی برای ما فرندلی روان میکنم و مجبور هستم دکترهای سابقه خصوصا دکترهایی که سنشان زیاد است اونا رو بیرون. با هر صورت ما از محترم سالنگی صاحب، از کارکنان محترم کهنتون دانشگاه آنلاین زن یک جهان سپاس میکنم که این زمینه را مساعد ساختن. امیدوار هستم که ما تانسته باشم، امیدوار هستم که شما همراه ما بوده باشین و سلاید های ما را تانسته باشین که ببینین. ما دوباره مایک در خدمت شما قرار میتم. اگر کدام سوال باشه ما حاضر هستم که سوالات شما را جواب بگویم. تشکر. جهان سپاس از شما پروفسور صاحب محترم. همکاران عزیز، بر ما یک چی میتونید که صدای ما درست است؟ رئیس صدای ما درست است؟ ما خود صدای شما را بسیار خوب دارم. ممنون. جهان سپاس از شما پروفسور صاحب محترم. خداوند اجر جزیل نصیب شما بگردانه. همین الان شما که ارائه می کردین با تمام معنا گوش داشتیم و 600 نفر از طریق می گوگل میت به شکل مستقیم و همین رقم صدها نفر دیگر به شکل غیر مستقیم همچنان از یوتیوب لایف پخش شده و شما را بیننده هستن. خداوند اجر به شما نصیب بگردانه و خسته نباشین.
رسیدیم به قسمت سوالات. محترمانه از شما اشتراک کنندگان تقاضا میکنم که قبل از اینکه سوال خود را مطرح کنین کوتاه خود را معرفی بکنین و سوالات خود را مرتبط به برنامه به موضوع برنامه پرسان بکنین. ما دکتر صاحب محترم چون تعداد سوالات زیاد است ما به شکل گروهی سوال میگیرم، شما لطف بکنین که یادداشت بگیرین. این رقم من خودم کوشش میکنم که یادداشت بگیرم، همراه شما همکاری بکنم تا سوالات محصلین و مهمانان عزیز پاسخ داده شود. خب در اول از بانو دکتر زاهده صدیقی میخوایم که سوال خود را مطرح کنن، کوتاه خود را معرفی بکنین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خدمت استاد محترم و مدیر صاحب عامر صاحب رئیس صاحب دانشگاه آنلاین زن و تمام خواهرای ما که اینجا حضور دارن و مهمانان گرامی، زاهده صدیقی هستم، محصل سمستر 4 قابلگی دانشکده قابلگی دانشگاه آنلاین زن. من از استاد محترم خوش آمدید میگم. بعدا من یک سوال داشتم، قسمی که استاد ما درباره استاد تنفسی در دوران حاملگی گفتن، میخواستم بپرسم ما چه قسم میتونیم که می از استاد تنفسی می جلوگیری به عمل بیایه، چه قسم میتونیم که جلوگیری شوه تا میخوانم از استاد تنفسی کمتر شود. بازم تشکر، زنده و سلامت باشید. تشکر از شما بانو صدیقی عزیز. سوال شما حتما نوت شده. از بانو شبانه حیدری میخوایم که سوال خود را مطرح بکنن، کوتاه‌تر مشخص‌تر. بانو شبانه حیدری هستین شما؟ خب بانو حبیبه موهینی اگر شما نکنم شما مطرح کنید سوالتون. سلام، وقتتون بخیر. امید که جور صحتمند باشین. یک سلام خاص به پروفسور صاحب. فقط ما یک سوال نداشتم، فقط یک پیشنهاد داشتم که همین سلایدها را که پروفسور صاحب بر ما ارائه کردن میشه که در گروپ ها بر ما دوباره مانده شود. میخوایم که از همین سلایدها مستفید شویم. تشکر. ممنون. شما حتما مد نظر گرفته میشه. تشکر میکنم. شما یک بار دیگه فرصت رو واگذار میکنم با بانو شبانه حیدری که سوال خود را مطرح بکنن. سلام، وقتتان بخیر. امید که جور صحتمند باشین. یک سلام تقدیم پروفسور صاحب. فقط سوال نداشتم، خواهش داشتم که همین سلایدایی را که استاد ارائه کردن میشه که در گروپ ها بر ما گذاشته شود تا از همین سلایدها ما مستفید شویم، از معلوماتی که در سلایدها بودن ما مستفید شویم. تشکر، وقت شما بخیر. اسم شما رو با دوست دیگه اشتباه گرفتم. تشکر میکنم. بفرمایید رئیس دکتر صاحب محترم، سوالی که گرفته شده بود را لطف کنید پاسخ بدید. بازم سلام مجدد. دکتر صاحب اول سوال کردن، همین سوال دومش آسان‌تر است. سلایدار را شریک بسازین. ما سلایدار را امرای محترمه دکتر صاحب امدرد و همچنان دکتر صاحب امیری شریک ساختیم. اونا میتونن که امرای شما شریک بسازن. در پلوی ازی لینک ما را فراموش نکنین. من یقین کامل دارم که کارکنان محترم دانشگاه آنلاین زن ویدیو ازی را هم اپلود میکنن و اگر بعضی قسمت ها ما چون سلاید زیاد بود به سرعت پیش رفتم. اگر شما لطف کنین با آستایی پیش برین و هر سلاید هر لاینش اگر شما بخوانین فوق العاده براتون کمک میکنه. خواهر اول ما سوال کردن، نامشون فراموش کردم، معذرت میخوایم که چطور میتونیم از نفس تنگی های زمان حاملگی جلوگیری کنیم. گفتم یک حادثه فیزیولوژیکی است، بخواین نخواین 75% خانم ها بعد از در تریمستر سوم خود اینا عفونت های تنفسی می داشته باشن و البته وقتی که اینا استراحت میکنن کوشش کنین که اپرایت پوزیشن باشن، پیش از استراحت 2 ساعت یا 3 ساعت قبل غذا نخورن که خب نخورن باعث آسپریشن نشن. پایشان میتونه که +1 پیدالودیما داشته باشن، باید بالا نگاه داشته شوند. البته این معلومات شما میتونین خدمتشان ارائه کنین. همچنان پوزیشن مادر
فوق العاده مهم است که در لفت لترال دیکوبیتایز باشه. برای شما اون پوزیشن نشان دادم، حتما پیکچرش شما دیدین و توسط دکتر معالجشان به صورت منظم این باید فالو اپ شان، خصوصا دکترای او بی جی واین، به خاطر که فیتال هارت مانیتورینگ بسیار زیاد مهم است. اکسیژنیشنشان، پالس اکسیمتری رو برای شما نشان دادم، باید همیشه اکسیژنیشنشان بالاتر از 95% نگاه شود. خانمایی که برانکیال ازما دارن، مطالعات نشان میده که 30% خانم‌های حامله ازمایشان خوب میشه، 30% تحویل نمیکنه و 30%شان شدت کسب میکنه. بنابراین خانم‌های حامله باید که برانکودایلیترشان اپتیمایز شود. یعنی اگر دکتر زیر نظر دکتر معالج باشه و همچنان فامیلای محترم، خصوصا یک تعداد زیاد مردها همراه ما هستن، اگر مقامات محترم صحت عامه باشه کوشش کنن که برای فامیلای محترم توصیه کنن که خانم‌هایی که حمل میگیرن اونا نور چشم ما هستن، به خاطر که طفل شما را آینده افغانستان اونا هستن که به اصطلاح کنترل میکنن. بنابراین این نکات در نظر داشته باشین. یک جهان سپاس، تشکر. ممنون شما دکتر صاحب محترم بابت ارائه پاسخ. سوال دیگر هم داشته باشیم از بانو فرشته بارگزی. بفرمایید شما کوتاه و مشخص سوال خود را مطرح کنید و در اول خود را معرفی کنید. بانو فرشته بارگزی هستین؟ بله، سلام علیکم مدیر صاحب. بله، علیکم سلام. خدمت تمام کسایی که در گروه هستن. فرشته بارگزی هستم، سمستر ششم طب مالجوی. سوال من این بود که آیا تنگی نفس در دوران بارداری میتونه که نشانه از مشکلات ریوی یا قلبی میتونه باشه یا خیر؟ تشکر. دکتر بارگزی، تشکر از سوال شما. من قبلا عرض کردم بله، چرا نه، وقتی که مریض ها همراه مشکلات تنفسی مراجعه میکنه وظیفه دکتر است که باید اونها را یک معاینات درست نزدشان صورت بگیره، تاریخچه مریض باید بگیرن که خدای نخواسته تکلیف قلبی دارن، آیا تکلیف تنفسی مثل استما، برونکیکتاسیس و کدام تکلیف دیگه، آیا انیمیا در نزد خانم ها موجود است، فشار خونشان بلند است، پایین است، قبلا فشار خون داشتن و یا پیدا شده. این نکات فوق العاده مهم است. یعنی وقت ما اسرت های تنفسی و یا نفس تنگی فیزیولوژیک میگیم که امراض پاتولوژیک رول اوت شود، موجود نباشد. تشکر. تشکر دکتر صاحب محترم. من چند سوال را میگیرم اگر اجازه شما باشه. بانو نفیسه وکیلی از دانشکده قابل ما، بفرمایید شما سوال خود را مطرح کنید. سلام و درود خدمت رئیس صاحب محترم، معاون صاحب بزرگوار و دکتر صاحب عزیز. سوال من این هست که اگر مادر در زمان حاملگیش دچار عسرت تنفسی باشه، معلوم دار است که طفل در این زمان یا همو جنینی که در بطنش هست دچار اختلالات می باشه. اما اگر مادری که طفل را به دنیا بیاره وقتی که عسرت تنفسی هم داره، بعد از زایمانش یا بعد از ولادتش طفل دچار کدام مشکل یا عوامل اختلالاتی می باشه؟ دکتر صاحب هاشمی، تشکر از سوال خوب شما. فراموش نکنین که ما گفتم در قسمت مانیتورینگ خانم های حامله همیشه باید اکسیژن سچوریشن خونشان بالاتر از 95% باشه، ولو که اسرت های تنفسی نزد مادر پیدا شد. اگر که اکسیژن سچوریشنشان بالاتر از 95% باشه کدام مشکل برای بیبی پیدا نمیکنه. تشکر دکتر صاحب. تشکر از شما هم دکتر صاحب محترم. بانو شمایل محمدی از دانشکده طب مالجوی، بفرمایید شما سوال خود را مطرح کنید. سلام خدمت همگی، امیدوارم که همگی خوب و خوش باشین و به وبینار امشب خیلی خوش آمدین. از پروفسور صاحب البته 2 سوال دارم، اگر بشه بپرسم که خوب میشه، یکی هم شد خیره. شمایل محمدی هستم، محصل سمستر 4 طب مالجوی. سوال اول اینه که امی پالس اکسیمتری فقط برای خانمای حامله باید او به کار بگیریم یا برای کسایی که توبرکولوز و آسم دارن برای از اونام به کار برده میشه؟ یکی دیگه هم بپرسم. بفرمایید.
سوال بعدی این بوده که شما گفتین در دوره بارداری برای خانمای حامله باید ویتامین دی داده بشه با دوز بالا. خب این دوز دوا باید تا چه اندازه باشه؟ خیلی تشکر. دکتر سب محمدیار، تشکر از سوال خوبتان. در قسمت پالس اکسیمتری که اکسیژن سچوریشن و همچنان هارت ریت مادر نشان میده، باید گفت که اگر خانم حمل نمی داشته باشه معمولا اکسیژن سچوریشن 92-93% قابل قبول است، یعنی بالاتر از 90% قابل قبول است. اما خانم های حامله وقتی که حمل میگیرن از اونا باید 95% و بالاتر باشه. این قسمت اول. اما برای تمام مریض ها کمک میکنه و این یک چیز بسیار ساده است و شما میتونین فعلا هر کدامتون میتونین یکی از اون در جیب خود داشته باشین. در قسمت ویتامین دی معمولا چک میکنین در نزد خانم های حامله. هر کس که حمل گرفت ویتامین دی لیول، یادتان باشه که اگر ویتامین دی لیول کمتر از 20 باشه این را به نام ویتامین دی دیفیشنسی یاد میکنن که باید مقدار زیاد ویتامین دی برای خانم ها داده شود. اگر کمتر از 30 می باشه این را انسوفیشنت یاد میکنن. بالاتر از 30 نرمال است. ما توصیه میکنم که کوشش کنید که ویتامین دی هر ولو کاملا باشه خانم حامله نباشه از تمام شما باید در سوی 50 باشه. دوز ویتامین دی شما میتونین که 2000 اینترنشنال یونیت و بسیار ارزان هم است. در فارماسی ها که بریم در دواخانه یک قطیش ما اینجا که بریم $5 میتر 1000 کپسول 2000 اینترنشنال یونیت داره. البته یادتون باشه که 1000 اینترنشنال یونیت هم است، 2000 اینترنشنال یونیت، 5000 اینترنشنال یونیت هم است. 2000 روزانه که برای خانم ها توصیه شده به صورت دوامدار میتونین استفاده کنین، اما بهتر است که قبل از او ویتامین دی لیول چک شود و بعد از یوم که مثلا 6 ماه خانم از دوا استفاده میکنه دوباره باید سوی ویتامین دی چک شود. که گرچه مطالعات نشان میده که کامپلیکیشن و یا ساید افکت ویتامین دی اووردوز وقت پیدا میشه که سوی ویتامین دی از 150 بلند باشه. تا باز را ادعا میکنن که اگر سوی ویتامین دی بین 50 تا 100 باشه این به ضد کنسر یعنی دوای سرطان هم است. نه تنها به مقابل میکروب ها کمک میکنه، به امراض عصبی فعلا مطالعات زیاد وجود داره که از های دوز ویتامین دی استفاده میکنن. البته ویتامین دی یادتان باشه در مواد غذایی خصوصا لبنیات تخم، اما من فکر میکنم مردم ما بسیار غریب است نمیتونن و 20% ویتامین دی از طریق مواد غذایی نه، 80% از طریق شعاع آفتاب که آدم برای در لب بر خود افتاو بده. البته یادتان باشه که ما کلچر ما ایجاب نمیکنه که حتی مردا نمیرن برهنه نمیشن، اما امریکا جوامع غربی معمولا از آفتاب کافی استفاده میکنن. بنابراین ویتامین دی دفیشنسی در ممالک مثل پاکستان، افغانستان فوق العاده شیوع داره. شاید 60%-65% مردم افغانستان ویتامین دی دفیشنسی داشته باشن. از این خاطر من زیادتر تکرار کردم و بخل ما یک سمینار داشتیم. لطفاً در لینک مراجعه کنین، به صورت بسیار مشرد اونجا صحبت کردیم. تشکر دکتر صاحب. تشکر از شما همچنان دکتر صاحب محترم. سوال بعدی را می داشته باشیم از بانو مدیر صاحب مرسل اکرمی که مدیر صاحب دانشکده ادبیات هم هستند و محصل دانشکده طب مالجی. بفرمایید. بانو مرسل اکرمی هستیم شما؟ سلام احترام دارم خدمت استاد گرامی و همچنان رئیس صاحب مصاحبه‌های گرامی و تمام اساتید. بله من دارید راکی جان؟ راکی جان صدای من دارید؟ بله ما داریم. بله بفرمایید. بله سلام احترام دارم خدمت شما دکتر صاحب گرامی، رئیس صاحب عمومی دانشگاه آنلاین زن، معاون صاحبای عزیز و تمام اساتید گرامی‌قدر و تمام مسئولین عزیز دانشگاه آنلاین زن. خب سوالی که من دارم دکتر صاحب، سوال من این است زمانی که یک خانم حامله هست و شکایت از تنگی نفس داره یا درست نمیتونه اکسیژن رسانی بکنه، کدام اقدامات اولیه را ما در نظر بگیریم به اینکه
و جنینی که در بطن مادر است آسیب کمتر برسه. به خاطر از اینکه بتونیم هم جنین محافظت بکنیم و هم مادر بتونه در این جریان اکسیژن رسانی بکنه به اون جنینی که در بطنش است. تشکر که ما تایم دادیم. معمولا اکسیژنیشن. تشکر محترم دکتر سیف اکرمی، سوال بسیار عالی. شما همیشه یادتان باشه که معمولا وقتی که ما در پوزیشن اپرایت، تمام انسان ها به شمول خانم‌های حاملگی اگر در اپرایت پوزیشن باشیم ریه ها خوبتر فعالیت میکنن، اما در خانم‌های حامله کوشش کنین که left lateral decubitize. اگر یادتان باشه من اونجا پیکچرش نشان دادم، چون اویه بزرگی که عبارت از inferior vena cava و همچنان aorta می باشه در قسمت بطن و اوصله میتونه از فشار خود طفل بیرون شود و اکسیژنیشن بهتر هم به طفل و هم به مادر صورت بگیره. البته یادتان باشه باید همیشه خانم‌های حامله اکسیژنیشنشان بالاتر از 95% مشکل نیست، در همه جای موجود است و خصوصا خانم‌های با هایپوکسیمیا گرفتار میشن که یک کوموربید کاندیشن می داشته باشن. به طور مثال مریض شما میتونه که برانکیال آزما داشته باشه یا برانکیکتاسی داشته باشه یا نمونیا داشته باشه یا تکلیف قلبی مایترال استینوس داشته باشه. اینا اگر به صورت منظم خانم‌ها توسط دکتر معالجشان فالوآپ شون، اکوکاردیوگرافی نزدشان صورت بگیرم، حتما باید تمام خانم‌های حامله اکوکاردیوگرام صورت بگیرن. اینجا استاندارد است. اون میتونن به صورت مقدم اونا را تشخیص کنن و اهتمامات لازمه را پیششون بگیرن. تشکر. تشکر دکتر صاحب محترم. سوال بعدی را می داشته باشیم از بانو بهادری. اسم شما را از دانشکده طب معالجوی ببخشید قابلگی. بانو هدیه بهادری، بفرمایید شما سوال خود را مطرح کنید. سلام با درود سلام خدمت شما و انظار گرامی. سوال من از دکتر سبیل بود که چرا هیپوکسی مادر در بارداری خطرناکه؟ دکتر سبیل دفعه تکرار میکنین؟ ما درست آواستان نگرفتم. دکتر سبیل بهادری، چی خطرناک است؟ چرا هیپوکسی مادر در بارداری خطرناک است؟ یادتان باشه که طفل به مقدار گفتیم اکسیژن کانسامشن مادر، اگر یادتان باشه گفتیم 45% تا 50% لان میره. یعنی دیمند متابولیک نید مادر و طفل در اینجا مطرح هست و طفل فوق العاده سنسیتیو است به مقابل هایپوکسیمیا و خدای نخواسته اگر که مادر به مدت طولانی سوی اکسیژنش پایین می باشه او میتونه که باعث تشوشات در نزد بیبی گردد، چون مقدار اکسیژن برشان نرسه میتونه کامپلیکیشن های زمان حاملگی را باعث شود. بنابراین هایپوکسیمیا تا برای ما و شما خطرناک است. شما میفهمین که ما بدون اکسیژن زندگی کردن نمیتونیم. اگر خدا نخواست تنفس ما و شما توقف کنه برای 2 دقیقه ما واره نگیریم، اکسیژن نگیریم، حیات ما به مخاطره میفته. خصوصا اطفال بیبی چون در حالت تشکل و نمو می باشن، اینا فوق العاده سنسیتیو هستن به مقابل اکسیژن. تشکر دکتر صاحب. تشکر از شما همچنان دکتر صاحب محترم. سوال بعدی را می داشته باشیم از بانو مینا کوکن، مدیر طب تدریسی همچنان هستن دانشکده حقوق. بفرمایید شما سوال خود را مطرح کنید. عرض سلام و حرمت دارم خدمت رئیس صاحب گرامی. با امید صحتمندی و سلامتی شما و همچنان معاون صاحبای محترم، مدیر صاحبای عزیز و همچنان با شما پروفسور قدر. خوب، من 2 تا سوال داشتم، با اجازه شما میپرسم. در قدم نخست سوال اول می بود مثلا چی زمانی اثرات‌های تنفسی در حاملگی نیاز به ارجاع فوری به یک متخصص داره؟ و با اجازه شما سوال بعدی می است که کمبود اکسیژن در هنگام تولد نوزاد آیا می تواند سبب عقب ماندگی ذهنی برای نوزاد شود؟ تشکر از شما. دکتر کاکر تشکر. بله، تمام
کامپلیکیشن های در یک سلاید ما اونجا گفتم تمام اختلاطات اکسیژن فوق العاده مهم است. تمام حجرات ما و شما و ATP ضرورت داره. ATP انرژی است برای عضویت و ایرم خدمت شما عرض کردم که گلوکوز در موجودیت اکسیژن به استقلاب میرسه و ATP از هر مولکول گلوکوز 36 مولکول ATP پیدا میشه. این فوق العاده مهم است برای نشونمای بیبی. برای خود عضویت انسان اکسیژن جزء حیاتی می باشه. بناهن اگر که مقدار کافی اکسیژن چون ضروریات و دمند عضویت بلند میره، مقدار کافی اکسیژن برای مادر نرسه، برای طفل هم نمیرسه. و نکته دیگر هم اگر یاد شما باشه وقتی که شما هایپاکسیمیا می داشته باشین، به طور مثال مادر هایپاکسیمیا می داشته باشه، وقتی که هایپاکسیمیا می داشته باشن خود هایپاکسیمیا کم بودن و یا فقدان اکسیژن مراکز تنفسی را تنبیه میکنه. یادتون باشه گفتیم هایپاکسیمیا عبارت از رسپتورهای هستند که DRG و VRG مراکز تنفسی را تنبیه میکنن. مراکز تنفسی حرکات تنفسی را تنبیه میکنن که تنفس باید زیاد صورت بگیره، در نتیجه هایپر ونتیلیشن باعث میشه. هایپر ونتیلیشن سبب رسپیراتوری الکالوز میشه. رسپیراتوری الکالوز مطالعات نشان میده که سرکولیشن رحم پایین میاره. امیدوار هستم ما گفته تانسته باشم. بناهن این مثل یک ویشس سایکل، ما شما ایره به نام سایکل معیوبه یاد میکنیم. بناهن هایپاکسیمیای مادر باعث هایپر ونتیلیشن، رسپیراتوری الکالوز باعث کم شدن اروای جنین یا بیبی میگرده و در نتیجه اختلاطات عاملگی که عبارت از سقط، premature birth, low birth weight و امثال از اینها سبب میشن. بناهن بسیار زیاد مهم است که خانم های حامله توسط دکتر صاحبای OBGYN به صورت منظم در امریکا، در جایی که ما هستیم، تمام خانم های حامله با مجرد که حمل میگیرن اونا اسکیجول میشن توسط OBGYN به صورت منظم. در هر ترایمستر اونا را معاینه میکنن، اکوکاردیوگرام میکنن و متوجه از اونا هستن که چی باید اونا چه قسم باید مانیتور شون تا اینکه اختلاطات حاملگی که بسیار زیاد است در نزد بیبی و در نزد مادر پیدا نشه. شما میفهمین که اختلاطات حاملگی بسیار زیاد است و خدای ناخواسته وقتی که طفل معیوب بار دوش جامعه میشه. بنابراین وظیفه نه تنها مربوط خود مادر و پدر است، مربوط خود ارگان‌های صحی هم میباشن که در قسمت خانم‌های حامله بیشتر توجه کنند. تشکر از شما دکتر صاحب محترم. سوال بعدی رو می داشته باشیم از محصل دانشکده فارمسی ما بانو نرگس سادات. لطفا سوال خود را کوتاه و مشخص بیان بکنید. با عرض سلام خدمت دکتر صاحب محترم. از سخنرانی امشب شما خیلی لذت بردم و من یک چند سوال داشتم. کدام بیماری های ریوی می تواند در بارداری تشدید شوند و همچنان چرا در دوران حاملگی زن دچار دل آزردگی و تهوع خفیف یا شدید می شود؟ تشکر. اگر یاد شما باشه من گفتم یکی از تحولات شدیدی که در دوران حاملگی به صورت فیزیولوژیک پیدا میشه تغییرات هورمونی است. باز در یک سلاید برای شما نشان دادم، در اونجا نشان میده که وقتی که استروژن سویش بلند میره باعث یک سلسله تشوشات در نزد خانم ها میگرده که در اون جمله اگر یاد شما باشه ما گفتیم که استروژن میتونه که در نزد خانم ها باعث حتی سردردی ها، مایگرین هدیک و دپرشن، تشوشات شعوری هم گرده که این مشکلات یا امین نواقصی که از استروژن بالای خانم های حامله یا زیادی استروژن در نزد خانم های حامله پیدا میشه توسط پروژسترون. در اون طرف سلاید اگه یادتون باشه به شکل ترازو بود خنثی میشه، یعنی باید استروژن و پروژسترون در یک حالت نرمال باشه که بتونه یک دیگر
هم نقاط مثبت داره، هم نقاط منفی یکدیگر خنثی بسازن. این حال فکر میشه که شاید که تحولات هورمونی بیشتر استروژن کمتر پروژسترون باشن و همین تشوشات باعث شود که در نزد خانم ها میتونه تشوشات شعوری، دپرشن، هدک و حتی مایگرین هدک در نزد خانم ها پیدا میشه. بازم تکرار میکنم که مانیتور خانم های حامله به صورت بسیار منظم توسط دکترای معالجشان، نه تنها دکترای داخله بلکه OB-GYN و خصوصا فیتال مانیتورینگ، اینجا رشته‌های کامل مخصوص است، نرس‌های کاملا مخصوص است که اینا بی‌بیره فوق العاده از نزدیک مانیتور میکنن. تشکر دکتر صاحب سادات. تشکر از شما همچنان دکتر صاحب محترم. سوال بعدی می داشته باشیم از بانو هایده احمدی، محصل دانشکده طب معالجوی. بفرمایید با مدیر صاحب. با عرض سلام خدمت رئیس گرامی معاون صاحب و جناب پروفسور صاحب محترم. با امید صحتمندی شما هایده احمدی هستم، محصل سمستر 4 طب معالجوی. از جناب پروفسور صاحب اولا که سپاسگزار هستم با ارائه وبینار حالی برای محصلین طب معالجوی و همچنین تمام محصلین طبی. یک جهان ممنون هست شما. سوال ما در این مورد بود، های تنگی نفس خود در دوران بارداری به خصوص در 3 ماه اول بارداری خطرناک هست؟ اگر خطرناک است چرا؟ چی؟ اول نتونستم بگیرم چی خطرناک است؟ تنگی نفس. وقت تنگی نفس بر مادر ایجاد میشه، آیا در دوران 3 ماه اول خطرناک است؟ اگر خطرناک است چرا؟ چی علت داره؟ عادتاً عسرت‌های تنفسی است؟ بله. فراموش نکنین گفتیم که عسرت‌های تنفسی ناشی از تحولات میآید که در یعنی فیزیولوژیکی است، یعنی نرمال است که چیزا پیدا میشن. اگر که خانم‌ها کدام کوموربید کاندیشن کدام مشکل دیگه نداشته باشن، این برای طفل هم مشکل ایجاد نمیکنه، برای مادرم معمولا وقت مشکل ایجاد میکنن که خانم‌ها کوموربید کاندیشن داشته باشن. قسمی که بیشتر خدمت شما عرض کردم در افغانستان مایترال استینوز بسیار زیاد است، یا برونکیال آسما داشته باشن یا برونکیکتاسیس داشته باشن. اون وقت است که مشکلات نفس تنگی پیدا میکنن و باید مانیتور شون. شاید نتونن فعالیت هایی را که قبل از زمان حمل انجام میدادن، پیاده‌روی های زیاد یا بالا شدن در زینه از منزل اول به منزل 4 و 5 شاید این کارا را عمل کردن نتونن، مگر کاملا اینا موقتی است. چون اگر یادتان باشه گفتیم اینتراواسکولار والوم بلند میره و پوندیدگی پاها پیدا میشه و مقدار مایعات عضویت زیاد میشه. این کلش فیزیولوژیک است، اینا ضرورت است برای بی که نمو کنن. بنابراین وقتی که ولادت ختم میشه همه چیزا برطرف میشه و هیچ کدام مشکل برای مادر باقی نمیمونه. تشکر. تشکر از شما همچنان دکتر محترم. سوال بعدی را می داشته باشیم از بانو الهامه از دانشکده کامپیوتر ساینس. بانو الهامه زمانی. سلام و بخیر خدمت شما و دکتر صاحب عزیز. یک سوال داشتم ای که در دوران معاملگی در ماه‌های اول الی 4 با علائمی که مادر نشان میده آیا تعیین جنسیت میشه؟ جنسیت طفل معلوم میشه یا نه؟ تشکر. البته فعلا بسیار پیشرفت های زیاد در ساحه تکنولوژی اینا صورت گرفته، اما یادتان باشه وقت کار داره برای تشکل، برای نموی، برای گروت بیبی که نشان بده که آیا طفل کدام جنس مرد است و یا جنس مؤنث است. زمان و کار است معمولا بعد از ترایمستر دوم بسیار سنسیتیو و اساس می باشه. تشکر دکتر صاحب. تشکر از شما همچنان دکتر صاحب محترم و تا این قسمت را هم که با سوالات بازخورد دادید ممنون از صبر و شکیبایی شما. سوال بعدی را می داشته باشیم از بانو فضیله اکرمی مدیر صاحب عمومی امور محصلان ما. متاسفانه که دانشکده را متوجه نشدم در پروفایلشان نیست. بفرمایید مدیر صاحب.
سلام خدمت شما دکتر صاحب گرامی و همه عزیزانی که در میت هستن. انشالله همه خوب باشن. خب سوال و این است، زمانی که یک خانم باردار می باشه و در جریان بارداری از دخانیات مثلا سیگرت استفاده میکنه، اثر از این بالای ابو طفل یا جنین چی می باشه؟ و همچنین زمانی که جنین تولد میشه اثر از این بالای مغز از این میتونه باشه یا خیر؟ سوالتان یک بار تکرار میکنیم؟ حتی شد قسمت اول چی بود؟ تاثیرات چی بالای جنین؟ دکتر صاحب گرامی سوال من قسمی بود که زمانی که یک خانم باردار می باشه در جریان بارداری از سیگرت یا دخانیات استفاده میکنه. بله. فراموش نکنین که سیگرت اصلا هیچ که عاملام نباشه، سیگرت وقتی که یا دخانیاتی که استفاده میکنین تاثیرات فوق العاده زیاد منفی، خصوصا اگر به صورت دوامدار استفاده میشه، بالای هر انسان داره. شما میفهمین تمام سرطان ها با سیگرت ارتباط داره، خصوصا سرطان های ریه. اشخاصی که بیشتر از 20 پک سیگرت میکشن، چانس از اونان نظر به مقایسه اشخاصی که نان سموکر می باشن فوق العاده زیاد است از نقطه نظر سرطان. همچنان تغییراتی که در ریه ها پیدا میشه، تغییراتی که بالای سرطان های، نه تنها سرطان های ریه، سرطان های جی، سرطان های مری، سرطان های مثانه، فوق العاده زیاد است و تاثیرات منفی. خب اینال برای مادرهایی که سیگرت دوام میتن، اگر یاد شما باشه در اون سلاید نشان دادم که معمولا نمونیایی که پیدا میشه بیشتر و شدیدتر و فیات بلندتر در نزد خانم های پیدا میشن که اونا سیگرت کش می باشن. بناهن این سوالتون سوال خوب است، برای که یک سلسله فاکتورها را ما نمیتونیم که او را چارهش بکنیم یا جلوگیری بکنیم. به طور مثال اگر مادر شکر خون می داشته باشه یا مادر ازما می داشته باشه، او رو کوشش میکنیم تداوی کنیم، اما او رو از بین بردن نمیتونیم. اما سیگرت کشیدن بسیار خوب است، به خاطر از اینکه آدم میتونه که مادر متقاعد بسازه برای از اینکه خدای نخواست این مشکلات پیدا نکنه، از سیگرت کشیدن جلوگیری کنه. برای تاثیرات دخانیات فوق العاده زیاد است بالای بی. تمام اختلالات دوران حاملگی را سیگرت کشیدن شدت میبخشد. تشکر دکتر صاحب محترم. تشکر از شما همچنین دکتر صاحب محترم. دو سوال دیگر هم میگیریم. سوال بعدی را می‌داشته باشیم از محصل دانشکده طب معالجوی بانو ساینا ایازی، اگر اشتباه نکنم. بانو ساینا ایازی هستین شما؟ خب خیر. سلام و عرض احترام خدمتی. صدای من داری؟ بفرمایید. بله درست است. سلام و احترام خدمتی پروفسور صاحب و رئیس صاحب فرید سالنگی. من یک سوال داشتم. مثلا گفتیم که علائم حیاتی یا یکی از مثلا در تنگی نفس ارتباط داره، اما زمانی که مثلا یک خانمی که با سن تقریبا پایین تر مثلا 30 ساله باشه، در هفته 30 بارداری قرار داشته باشه، اما از شکایت از تنگی نفس خفیف شکایت میکنه، در حالی که اگر ما علائم حیاتی و معاینه فیزیکی به شکلی ما چک میکنیم، اینها معاینه فیزیکیش و علائم حیاتیش طبیعی هستند. یعنی علتی از اینکه از این خانم از تنگی نفس شکایت داره یا علتی که مثلا شایع باشه در چیست؟ تشکر دکتر فضیله جان. سوال شما من قبلا خدمت شما عرض کردم که تغییرات فیزیولوژی که در طرق تنفسی در قسمت اپر ایوی، در قسمت بینی، اینا یک احتقان شدید پیدا میشن. بعض خانم هاست که خونریزی دماغی پیدا میکنن با مجرد که بینی خود دست میزنن. امی کلش احتقان است، هویه است، متورم میشه و شما میفهمید وقتی که شما نفس میکشین اپر ایوی شما وقتی که احتقانی باشه مشکلات تنفسی برتان پیدا میشه. یک دو منت ونتیلیشن بسیار بلند میشه، گفتیم در حدود 40% منت ونتیلیشن، تایدل والیم بلند میشه. سوم همچنان خدمت شما عرض کردم که اسپیرومتری وقتی که میکنین فانکشنال رزیدوال کپاسیتی کم میشه. لانگ کامپلاین همو
دیستنسیبیلیتی رو میگن که خرد و بزرگ میشه بسیار کم می باشه. یعنی وقتی که خانم‌ها میخوان که صدرشان بزرگ شه بی فشار میده. بنابراین تمامش به صورت عموم هایپر داینامیک استیت می داشته باشن، انتراواسکولار والیوم بلند میشه، کاردیاک آوتپوت بلند میشه، ریه ها تقریبا تر می باشن، مرطوب می باشن. اینا کلش به صورت دست جمعی باعث میشه که خانم ها اصرت های تنفسی داشته باشن و شاید معاینات فیزیکی نرمال باشه. بسیار خوب است که معاینات فیزیکی شما اونا رو میگین که تشویش نکن، قابل تشویش نیست. تشکر دکتر صاحب. تشکر از شما همچنان دکتر صاحب محترم. با عنوان آخرین سوال می داشته باشیم سوال بانو توریا وزیری را از دانشکده طب مالوجوی. بفرمایید. با عرض درود، شب همگی بخیر. استاد عزیز، من سوال من از شما بود آیا راهکاری است که قبل از حمل ما امور پیش بگیریم و در جریان حمل هم که مشکلات پیش نبیاید؟ دکتر وزیری بسیار تشکر. ولی امی پیشتر اگر یاد شما باشه ما اعلام کردم که WHO یک خبر پخش کرده بود که وفیات خانم های عامله در افغانستان، چون به ارتباط افغانستان خبر پخش شد، من چند دفعه خواندم، وفیات سالهای اخیر نشان میده که وفیات خانم های عامله در افغانستان 100 مرتبه انتر است نظر به جوامع غربی. البته یکی از دلایل از این آگاهی است. امیدوار هستم که ما و شما با کمک دانشگاه پانتون شما و امی سمینارها بتانیم یک سلسله معلومات را امرا یا یک سلسله آگاهی ها را به مردم شریف افغانستان انتقال بدیم. البته نکاتی را که من امروز روی صحبت کردم ضرور نیست که یک نفر باید دکتر باشه، حتی اشخاص عادی هم میتونن درک کنن اساسیت از این امور. بنابراین دلایلی که وفیات بلند است در افغانستان به عقیده ما عدم آگاهی، عدم موجودیت یک سیستم صحی درست، این فوق العاده رول عمده بازی میکنه. البته خونریزی های بعد از حاملگی و انتانات، چیزا خود انتانات هم در افغانستان بیشتر از فقر غذایی، سیستم ایمیونیتی درست نباشه، نبود کلینیک های صحی، خانم ها نمیرن پیش از حمل خود پیش دکتر که اگر صحتشان خوب باشه. اینا کلش به صورت دست جمعی میتونه که باعث وفیات، مورتالتی و موربیدیتی در نزد خانم های عامله شود و چنانچه 100 مراتب وقتی که میگیم وفیات در نزد خانم های عامله بلند است، بسیار دردناک است. امیدوار هستم که ما و شما با صورت دست جمعی، افغانایی که در خارج هستند در داخل هستند، امروز زمینه مساعد شده، تیلی مدیسن همیالا که من برای شما صحبت میکنم مثل عزیز که من در اتاق کانفرانس هم برای رزیدنت های خود هستم. بنابراین این زمینه مساعد شده. امیدوار هستم که این بیشتر مورد توجه مقامات مسئول در داخل افغانستان قرار بگیره و خوشبختانه دکتر صاحبای دیگه هستن از اروپا، دکتر صاحب شیوامل، بسم الله شیوامل از جرمنی هستن، از همکارای ما هستن دیگر، دکتر صاحب نقیب صافی در امریکا، در استرالیا، در کانادا. اگر ما بتونیم همین سیستم تلی مدیسن انکشاف بدیم در داخل افغانستان، به یقین باور کنیم که ما میتونیم یک سلسله تغییرات، البته ما دور از مسائل سیاسی هستیم، اما در صحت مردم افغانستان ما میتونیم فوق العاده کمک کنیم. و البته دکتر صاحب از محترم سالنگی صاحب تشکر میکنم. امیدوار هستم که ویدیو بخیر نشه شود به اختیار ما گذاشته شود و ما ویدیو را هم به مقامات محترم همیشه شریک ساختیم، چون ما میتونیم در داخل افغانستان بر مردم شریف افغانستان خدمت باشیم. فراموش نکنین طبابت عبادت است. تکرار میکنم طبابت عبادت است. ولی که شما برای اشخاص، برای انسان ها کمک میکنیم که از طرف خداوند خلق شده. تشکر از همه کارکنان دانشگاه آنلاین. بازم من تشکر میکنم. امیدوار هستم که مسئولین محترم از این کنفرانس سود برده باشند. تشکر.
یک جهان سپاس از شما دکتر صاحب محترم بابت ارائهتان، بابت صبر و شکیبایی، بابت پاسخ دادن به سوالات محصلین. خداوند شما را و تمام دکترانمان را بالاتر ما داشته باشند. خداوند ما را همیشه حفظ بکنه، قوت و ارادت بیشتر به شما نصیب بگرداند. تشکر میکنم. در این قسمت صحبت‌های رئیس محترم را می داشته باشیم. بفرمایید رئیس محترم. سلام و عرض حرمت و احترام خدمت شما پروفسور صاحب بزرگوار، همه مهمانان عزیزی که بیرون از دانشگاه آنلاین زن امروز مهمان ما هستند، جناب معاون صاحب امور معسلان، اساتید بزرگوار، آمرین و مدیر صاحبان، دانشجویان عزیز، امیدوار هستم هر کجایی که هستین از ساعت کامل برخوردار باشید. جناب پروفسور صاحب بزرگوار، اجازه بدید یک خسته نباشید خوب ما براتون بگویم. صد آفرین به حوصله‌مندیتان. خداوند در بدر هر کلامی که به خاطر دختران افغانستان شما ارائه میکنین براتون اجر و پاداش بیشمار نصیب کنه. مطمئناً که کاری که امروز شما میکنین که ما واقعا برنامه‌های شما را دنبال میکنیم و میبینیم که همه فرصت‌های خودتان در بدترین شرایط در خدمت دختران افغانستان و مردم افغانستان قرار دادیم و نیازمندی مبرم جامعه افغانستان اگر اولویت بندی هم کنیم آنچه که شما ارائه میکنین همین هستند. صحت از جمله نیازمندی هایی هست که در قدم اول باید به او توجه شود. ما شما دیدیم که کوچکترین بحران میتونه که حتی همه چیز از ما بگیره. از اون لحاظ ما قلباً از شما و به نیابت از دختران افغانستان از شما تشکری و سپاسگزاری میکنم. واقعا ما وقتی که با شما میبینیم دیگه هم انرژی میگیریم که بیشتر فعالیت کنیم، بیشتر کار کنیم. در سن سالی که شما هستین باز هم میون یک نفس و چندین ساعت پای صحبت و پای سوالات دختران محروم و مظلوم افغانستان می نشینین تا به سوالاتشان جواب بگویید. مطمئنا آنچه که شما برای دختران افغانستان می آموزین مطمئن باشین که به هدر نمیره. شاگرد شما پروفسور صاحب بزرگوار یک ساعت قبل از شما از طریق صفحه فیسبوک دانشگاه آنلاین زن که محصل ما هستند برنامه لایف را در داشتن و در مورد ارزش قابله یا اهمیت قابله در جامعه صحبت میکنن. وقتی ما پای صحبت از این دختر نشستم شما باور کنین خوب متخصصان هم میکنه چونین مصاحبه را انجام بده. این همه نشانه زحمات شما و سایر اساتید و چپن سفیدای عزیز ماست که امروز در دانشگاه آنلاین زن در خدمت دختران افغانستان هستند. اجازه بدید که این هم با افتخار با شما بگویم چون شما هم دو افتخار صحیح هستین که محصل دانشگاه آنلاین زن در یکی از شفاخانه‌های معتبر افغانستان به حیث ترنر چیز است استاد اونجا موظف شده است و داره خدمت میکنه. این هم از ثمره زحمات تلاش های شما و سایر اساتید بزرگوار ما در دانشگاه آنلاین زن هستند که به هدر نمیره. من قلبا از شما سپاسگزاری میکنم. خداوند در بدر زحماتی که میکشین به اعمال احسنیتان بیافزایه. دانشگاه آنلاین زن، پنتون آنلاین زن در خدمت شما هستند. خوشبختانه ما به جای افغانستان هستیم. در هیچ قریه و قصبات افغانستان نیست که حضور نداشته باشیم. ما محصل داریم. هر نوع کمکی که شما خواسته باشین ما همراه شما در عرصه آگاهی دهی، در عرصه کمپاینی که وجود داشته باشه ما در خدمت شما هستیم. ما افغانستان شمول هستیم. نمایندگی از تمام افغانستان میکنیم. محصلین ما از تمام افغانستان با ما هستند. مطمئناً که این کنفرانس های تهان ارزش بیشترش به همین خاطر است که اینجا وقتی که 600 تا 700 محصل به شکل کنترلتور از گوگل میت و صدها و دههای دیگه هم به شکل لایف میبینن، اینا کسایی هستند که از شما مستفید میشن. یک بار دیگر ممنون و سپاسگزار شما. تشکر میکنم از همکاران خیلی خوب ما که برنامه را تدویر دیدن. امین لحظه ویدیوی ریکارد شده در یوتیوب دانشگاه آنلاین زن موجود هست و آماده هست. هر همکار ما، هر محصل ما که نیاز داشته باشه میتونه که برای امین لحظه ببینن و همچنان ویدیوی دیگری که به شکل مختصر است اونا هم از طریق دانشگاه آنلاین زن به دست سپرده میشه. این تنها ویبینار بابوری صاحب به دانشگاه آنلاین زن نیست. فکر کنم که 10ام یا 11ام ویبیناری است که همش به یوتیوب دانشگاه آنلاین زن هست. شما میتونین هر کدامش برین ببینین و از او مستفید شوید. یک بار دیگر تشکر. خداوند به عمرتان، خداوند به داراییتان یا مو دارایی معنوی علمتان است و او را صدقه
از او امروز گذاشتین بیافزا باکوری صاحب بزرگوار. ان شاء الله که دیگر دکتر صاحبای ما، پروفسور صاحبایی که بیرون از افغانستان هستند، شما برشان الگو شوین. و این به این معنی نیست که ما در افغانستان دسترسی نداریم کار کردن میتونیم. خوبترین کاری که کمیان به افغانستان انجام میشه امیست که شما به اندوخته های دختران محروم از تحصیل میافزاین و در بدترین شرایط در کنار جامعه افغانستان استادین و دارین سکتور صحت افغانستان دارین مستحکم نگه داشتین و دارین از او حمایت میکنین. ممنون، سپاسگزار. فقط یک خسته نباشید خدمتتان خواستم. تشکر، بسیار تشکر، لطف کردین. زندگی را زندگی کن، زندگی هر بار نیست. عمر فانی را عزیزم فرصت تکرار نیست. بگذرد عمر بهار و میرسد فصل خزان. نوبهار عمر دیرین تا ابد گلزار نیست. ممنون، سپاسگزار از شما رئیس محترم بابت صحبت‌هایتان که همیشه انرژی میتین و تشکر یک بار دیگر از پروفسور صاحب محترم. در این قسمت از برنامه از مدیر صاحب تدریسی دانشکده طب مالجوی بانو نظیفه امیری خواهش میکنم که به جنبندی این وبینار امشب بپردازن و خداوند شما را به حفظ و امان خود داشته باشد. یک بار دیگر پروفسور صاحب محترم بفرمایید بانو امیری عزیز. سلام عرض ادب خدمت رئیس صاحب محترم دانشگاه، معاونین صاحب عزیز، مهمانان، استادان و همه مؤثرین و اشتراک کنندگان محترم وبینار. امیدوارم در صحت و سلامت کامل باشید. سپاس ویژه از تیم پرتلاش برگزار کننده و قدردانی از پروفسور صاحب محترم بابری صاحب محترم که وقتی ارزشمندشان را اختصاص داده و دانش علمیشان را با ما شریک ساختند. حضور ایشان برای ما افتخار بزرگی هست و موضوع وبینار امروز ما راجع به respiratory changes in pregnancy بود. استاد محترم توضیح دادند که حاملگی باعث تغییرات مهم در سیستم تنفسی می شود و بزرگ شدن رحم فشار روی دایفرام وارد می کند و لنگ کامپلینس کاهش می یابد. دایفرام بالا می رود و زاویه چست گسترده تر می شود و همچنین اکسیژن کنزامپشن حدود 30 تا 40% افزایش می یابد. فشار PaCO2 یا partial pressure of carbon dioxide in arterial blood کاهش می یابد و باعث فیزیولوژیک دیسپینیا می شود و همچنین این تغییرات زنان باردار را نسبت به عفونت‌های ریوی مثل نیمونیا حساستر می کند و ظرفیت بافر کمتر، خطر هایپوکسیمیا و اسیدوسیس را افزایش می دهد. و همچنین استاد گرامی تاکید کردند که شناخت این تغییرات برای تشخیص درست مشکلات ریوی و مدیریت ایمن مادر و جنین بسیار اهمیت دارد. در پایین یک بار دیگر از پروفسور صاحب و همچنین از اساتید، مهمانان و اشتراک کنندگان عزیز صمیمانه سپاسگزاری میکنم و آرزوی سلامتی و موفقیت برای همه شما دارم. سلامت و موفق باشید. الله نگهدار.